برداران عزیز همین روز بازی نرخ یک دونه بازی نرخ یک دونه بلیت 10,000 روبله شو جایزه 100,000 روبله در وقت افی در شما میگذرونیم. خوشمندان مرحمت همین روز نصیب باشه وقت مسکو قدر 22:00 بازی نرخ یک دونه چیپتا 10,000 همه کسا شماره امروز فینال های نصیب باشه. زنده و سربلند باشه، خداوند نگهبانتان باشه، در که جایی که باشه سو سلامت باشه. چیتا هست اکا اکمال جان خیلی انتظار بده بازی کم میشه این امروز بازی را اجرات که نصیب باشه. تجدم میکردگی روز اومد همه تون در کم ندارم زنده باشیم رجونا امروز 22:00 یا برابر تو میتونه نصیب باشه. همه کسا شماده نرخ یک دانه چیپتا 2,000 روبلی نصیب کسی باشه آشید شوه. راست میگه کسی بزنه آشید شوه. همه کسا شما برجان داری امروز نصیب باشه بازی گراندیوز میگذره. تاجیک لیون با پیش برادجان حرکت میکنیم مردان عزیز. یک دونه چیپتا میگیریم وقتی فرمولا میسنجیم یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 2,500 10 تا 3,000 6 دونه 500 سومونه وقتی مسکو قدر 22 ساشید بازی امام سلام علیکم را نظامالدین دوستو همین روز میشن نصیب باشه. ولی 100,000 کپسول نکنی 100,000 50,000 حالی ایستاده یورا نصیب باشه آخر ده با کپسول 20,000 هم خیستاده یک تا پیش قفای کپسول نشون دادن با نصیب باشه یورا کپسول نکنی. امروزه بازی نورمال خالق سلام علیکم تقایبک بیگ لایک غریبو با پیش اکای تقایبک زنده باشی شما هم با پیش چیپتا هست امروز نصیب باشه بازی های به طرف نباشین اکای تودیمونات با پیش نورمال خالق با پیش همه شما با پیش برجلو وقتی مسکو قدیم 22:00 بازی های نصیب باشه. همین روز بازی گزاوت میکنی نرخ یک دونه بلیت 2,000 روبله یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 3,000 10 تا 2,500 6 دونه 500 سومونه در وقت افیر شاتو نمیگذرونیم. همین افیر رفته سر غالب شدی تو در کجای باشی آمده نمیستی دوباره کارت نمیگوی شبست روی میکنی. مرحمت فوشناده مرحمت چیپتا هست نرخ یک دونه چیپتا 2,000 یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 3,000 10 تا 2,500 6 تا 500 سومونه اکای سفربگ لایک بگی سلام علیکم سلام اکای سفربگ بوی
مرحمت برای جانو یکان دونه چیپتر میگیریم و بازی را اجرا میکنیم. همین روز وقت مسکو کرده 22 نال نصیب باشه بازی ها به طرف نمانه. گاز آبجو برای جان شوی جویزه را در افیر میگذرانیم. در افیر چیپته هست. زنده و سربلند باشین. نفت یک دونه چیپته 2000. امروز فینال وقت مسکو کرده 22 نال مرحمت برای جانو یکان دونه میگیریم ستوبش میکنیم. بلیت تمام بشوالش هم موزی بودن یکان دونه بلیتو اگر بمونه یکان 5000 یکان 6000 یکان 10000 سیمت میکنیم بازی را میگذرونیم. bez problema. چیپته هست. آخرش ما همگی 200 دونه بلیت برادر. اوسپیت کنیم به طرف نمونه. عبدالله من چی تو من چخیر خرم بازی کنم. اینا من شما را واتساپ روی کردیستم. همین واتساپ سخنی کنه. همین واتساپ سخنی کرده. اما وقتی دا پول گذرونه چک سخنی که در واتساپ روی کنه من تا بلیت روی میکنم. اوزی مقصودین ملایو من چخیر خرم. اکا بلیت هست. عبدالله مجید بلیت هست. این من رقم ها روی کردیستم. همین رقم ها دا پول پرتوی چکش پرتوی در واتساپ شد. حوض من شما را 5 منیت بلیت روی میکنیم. بازی در اشتراک میکنیم. با یگان چی برد کردی جاش تا افید در شد میگذارم. مرحمت خوش ماده. اینا روی کرده سمکر جان اینا آخری 6604 آخری 6604 همین روز بازی های
وقت مسکو قدیم 22:00 2000 اکنون نرخ یک دانه چیفته 2000 ای 200 دانه بلیت عبارت است. مرحمت خوشمندان به طرف نمیمانید. یک دانه 100,000 یک دانه 5,000 یک دانه 20,000 یک دانه 10,000 10 دانه 5,000 10 دانه 4,000 10 دانه 3,000 10 دانه 2,500 6 دانه دیگه 500 سومونه پریزای پولی داریم. پریز زدی آمده نمیسی در که جایی که بازی در شد تا میگذارم مکن. امروز بازی های 22:00 مرحمت. خوش آمدیم رجانا، خوش آمدیم. نرخ یک دانه شیفته 10,000 اکجان بازی ریال یا بازی رقم 20 است. اکجان یعنی برادران چندش نویسته است، یگانش یگان گپ خبری گفته است. همشون بازی دارد. ای بازی 6 5 4 10 15 برد کردگان گرفتگی اکجان. یگان برادر یگان دیرمش نموندگان. مرحمت خوشمندان مرحمت. اودینا شریف سلام علیکم. اکای اودینا بلیت داره بازی را اجدر داره. امروز نصیب باشه فینال های. وقت مسکو خدی 22:00 ولی پریزای کرونا کپسول نکردیم. اینا 100,000 رو کپسول نکردیم. 100,000 در ایپی در کارتون میگذاریم. دیمش 50,000 بعد 20,000 بعد 10,000 10 تا دیگه 5,000 درونی برابنده 10 تا دیگه 4,000 10 تا دیگه 3,000 10 تا دیگه 2,500 6 تا دیگه 500 سومونه نرخ یک دونه بلیت 2,000 خوشمندان مرحمت یک دونه میگیریم باز استوبش میکنیم. همین روز بازی انشالله اکا اودینا شریف 2 تبلیت داره بازی اجدر داره. نرخ یک دونه بلیت 2,000 وقت مسکو قدر 22:00 بازی نصیب باشه. خوش آمده بچه خوش آمده. یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 5,000 شما براتون نصیب باشه امروز فینال های. بازی رقم 20
16 دونه بلیت موندگی. حرکت میکنیم، یک دونه میگیریم، استوپش میکنیم نصیب باشه. لایک های بزرگی را بزنید. میده باشه برای جانو. اسیدی میرزای بلیت هست همین روز بازی های نصیب باشه. 29.00 برابر تو میخوره. همین روز بازی بلیت هست. خوشمد و مرحمت. نخ یک دونه چیتا 10,000 50 دونه پریز دارد. همشون پریزای پولی هست. در وقت ایفی در شد تو میگذرانه. موندگی هست 14 تا 16 تا موندگی هست. تاجیک لیون تو کورتاک. مرحمت برداران عزیز همین روز نصیب باشد بازی رقم 20. بازی رقم 21 هم ستار دادن. بسیار تو ویدیوش رو تماشا کردن. بازی رقم 21 رفتن میگیرم موبایل بازی رقم 21 دا همین بازی های مینی دوام دادن میگیریم. این بازی مینی را اپلوچیت نمیکنیم. این هم رفتن میگیرم. مقصودم مالا عمیق برد میکنیم میگم. اکا جان این بخ ریز ای خداوند های من یا سوابگرم اکا جان. من بگم که تو برد کنی خرسا میشه. اکا من بگم که تو برد نکنی میگه تو دروغ گفتی. بازی ریال میزنه اکا جان برد میکنی نمیکنی رزق ای خداوند طلب اکا جان. من بازی را عجایبه بسر بلام میگذارم. من گفتم نمیتونم که بازی تو این بینا برد میکنی. میگه برادران بازی کردیستن بله گفتم برد کردیستن. اکای مقصود جان این تغییر های امروز بازی های نصیب باشه وقت مسئله قدر 22.00 مرحمت خوشمندان بلیت خریداری میکنیم. یکان دلار بلیت هم میگیریم نصیب باشه بازی را میگذرانیم. بلیت هست. شوی جایزه 100,000 روبله داریم. شوی جایزه 50,000 روبله در افی در کارتا تا میگذرانیم. اومدن در استکجان در متروی در الکتریچکای در کجایی که باشید جوش تا پول میره کجان. خوش آمده همه کسا خوش آمده. کومیل بابای سلام علیکم و علیکم سلام کومیل جون. اکجان خوش آمده. امروز جنبستی بازی رقم 20 22.00 این برابر تو میخوام نصیب باشه. به طرف نمانی. نصرت الله میگه بچه جورقو سلام علیکم بچه جورقو خوش آمده. همه کسا خوش آمده برای جانا امروز نصیب باشه فینال های
فینال رقمی 20. بچه های جورخو تیمور ملیک و پیش. همین روز بگذارونیم مرحمت برنجونو همین روز بازی های بلد تمام بشانه شد بازی را بگذارونیم. یکم 3-4 دونه باشه یکم پلیزه که بگیره بازی را بگذارونیم. چیپتا هست نرخ یک دونه چیپتا 10,000 روبله 200 دونه بلیت 50 تا پریز نرخ یک دونه بلیت 10,000 پول از زدی در پرمای افی در کارتات بگذارونیم اکا. فرنی قربان اکا سلام گرد ندارم ما هم ای تیمور ملیکیم. تیمور ملیکو با پیش تقویه ای تیمور ملیک های وطن اوچگیم. مرحمت برنجونو بلیت هست یک دونه بلیت بگیریم ستوپش میکنیم همین روز بازی های یک تا 100,000 اینه برادر اینم یک تا 100,000 رو کپسول نکردم او خیرون نصیب باشه همین کپسول میکنم یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 30,000 10 تا 2,500 6 دونه 500 سومونه اینمی روز 22 بازی برد کنید افیر زنگ میزنه پولتا در کارتان میگذرونه زکبین کداگی بولو دا واتساپ همون دا کارتا بدون به طور میبروین دیر نمونیم برانجون همین روز بازی گراندیوز میگذرن نصیب باشه. مرحبا خوش آمده بچه ها خوش آمده چیپتا هست نرخ یک دونه چیپتا 2,000 100,000 در افیر در کارتات بگذارم مکجو امروز جنباس برات سلام علیکم با پیش کمید با پیش مودا امروز جنباسی بازی رقم 20 پروستا و سفید ککجون افیر در نصیب باشه در شوت میگذارونه
نرخ یک جانا چیپتا 2000. حاکم آبشی بلیت نرخ چند رو بود؟ آبشی چند بلیت؟ آبشی 200 دانه بلیت نرخش 2000. آبشی 200 دانه بلیت هکر. 50 تا پریز برای برد شانس بسیار هکر جون. یک دانه بلیت میگیری ممکن یک دانه بلیتش جلس نمیگیری. خیلی بلیت پرستای نمیگیری. همون بلیت ممکن 100,000 تا بیاره. یا که 50,000 یا که 20,000. با تقدیر کسی باشه از شکیجان شواب بر روز استفاده برا کلا. راست میگه اکای فریدون قربان بله. با نصیب کسی باشه آش شواب بر روزای خوب استفاده برا. بازی را سرش کرده 22:00 فوزی های نصیب باشه. شوجویزه 100,000 روپیه در افی در کارتا تا میگذرونیم. همین روز بلیت بگیری بلیت همین روز میاد همین روز بازی بشه همین روز پول تقبل میشه نکرد. فقط با دیگه بازیه. مرحبا خوشمندا مرحبا. آشتون شما برد جان. چیپته هست. نرخ یک دانه چیپتا 2000 روپیه همین روز فینال های نصیب شد. خوشمندا گز همه چخیم همین روز بازی را میگذاریم. مرحبا برنجانو من بلیت نویسی را سر کردم. چیپتا هست. شما بچه‌ها حق شما همین روز بازی رقم 20. زنده و سربلند باشه در کجا باشه خداوند نگهبانتان باشه. نرخ یک دانه چیپتا 2000.
به طرف نباید بچه، به طرف نباید. یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 50,000 10 تا 4,000 10 تا 30,000 10 تا 2,500 6,500 تومانه. همیش بازی نصیب باشه. امروز بازی اول همه برادران عزیز. چیتا هست. امروز فینال نصیب باشه. یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 30,000 10 تا 2,500 6,500 تومانه.
وقت مسکو قدر 22 فینال است. به طرف نباشیم رجعون عزیز همیروز بازی را به سر بلند بگذارونیم. مرحمت چیتا هست این همیروز برابر ما بخیرم. زنده و سوالان باشه خداوند نگهبانتان باشه در کی جایی که باشه صحت سلامت باشه. یک تا 100,000 اکرجان حسنجان قربانوف زنده باشه. اکرجان حسنجان قربانوف همین روز وقت مسکو قدر 22 فینال است. آخرش ما یگان دونای میگم ستورش بکنه همین روز فینال هم بچه کن بله تمام بشم نشم بازی رو میگذارونیم. مرحمت خوش آمده بچه کن بلیت هست نرخ یک دانه بلیت 10,000 بلیت 50 تا پریس افی دای مکر خوشمنده مرحمت همین روز بلیت بازی هست. همین روز بازی را شروع بکنی همین روز برد بکنی همین روز ما پلوچت بکنی اکر 100,000 در پرمای افی در کرتا تو میگذارن است باشن. شو جایزه 100,000 روبلی داریم. شو جایزه 50,000 بلیت هست. گازاوز بکنیم برای جان. محمد جان سلام علیکم سوزی بشن شما نامده سوزی تیجه همین روز بازی های نصیب باشن. 100,000 در افی تا بگذارونیم اکنون در افی
امروز بازی بله امروز بازی 22:00 برابر تا میخوام نصیب کنم بله تمام بشود نشود بازی تا میخوام نصیب شو برابر یکم دومک بودم میگیره یکم 5000 یکم 3000 میگیره بازی را سرش میکنه نرخ یک دونه چیپتا 2000 اکر اکر محمد جان نرخ بلیت 2000 همین روز بازیه همین روز بازی بلیت تمام بشود نشود بازی را نصیب کنم گازابات کبرا جان زکپی کلاگی بروده هم نمیده واتساپ های سلام روی بیو همه میدون میره وکر جان شیر نرا حرکت کنیم این بازی نصیب باشه هر روز یا روز پس همین بازی رفتن میگیرن لایک هم بزن برای جان نرخ یک دونه چیپتا 2000 همگی 200 دلار چیپتا داریم 50 دلار پریس میزنی جاش را قبولش میکنی اکن ایفی تا زنگ میزنیم در شد تا میگذرونیم بازی با طرز آنلاین میگن ایران جدا نمیکنی برای پریز اصلا ملک میشنیزده آقا سپیتامه شورت محکم و سپیتامه نمیزن برکه سپیتامه کردن بزن بر شورت محکم و سلام علیکم میشنیزده آقا سپیتامه شورت محکم و اکر شورت سپیتامه هم دارم دوشنبه سیتی هم دارم اسپیتامه از بربر نپردا که کمیس هم بگیرن امروز بازی برادران عزیز زکربی کرنگی بلوده هم واتساپ هم دار اما سخنی که از بربر پلاپارتا جاش نوازی بلیت پلوچت کرد بازی در اشتراک قبولش کرد پریز ازادی با جاش تا بگی برادر کسی مرا دستگیری کرده خداوند یک بودگی باشه ده بودگی باشه 100 بوده بر همه چیپته هست نرخ یک دونه چیپته 10,000 امیر شینا برای جان 100,000 در افیر در شد تا میگذرونه زیده باشه برای جان
یکم دونای بلیت‌ها را میگیریم استاپش میکنیم بازی. اکای اصلا قربانی با فکر بلیت داره جدا داره اکا جان. اوشی شبکه جان امیر بازی را میگذارم یکم پریز بهتری نصیبت میشه انشالله. گاز امروز کشلی نه. 200 دلار بلیت 50 دلار پریز. همین روز بود میکنی همین روز پلوچت میکنی نصیب باشن. در افیم در شاد تاپون میپرتونی مکن. Aka can yaxşı mısınız? Timisiz savunlarınız yaxşı mı? Bugün öğün nasip etsin, Xudo xolasa. Saat öğünde. Biletimiz bor. $2000 bölüsüden. Yutuklar 100 bin, 50 bin, 20 bin, 10 bin. Önde 5 bine, önde 4 bine, önde 3 bine, önde 2 bine. 6 dolar 5 samona pullar var. Opşi cami bilet 200 dolar, opşi prizimiz 50 dolar. Merhamet iştirak edin, bunu prizine gelsin ödeyin. Düşündünüz mü? Düşünmezseniz tekrarlar bir akacağım. Tepedeki WhatsApp boşanda. آخر çıktı o hareket, Kübracı hareket. Namaz Cemalu, selamun aleyküm. İmruz boziye ajdat, bratina. Bozi grandiyoz میگذره نصیب باشه. یک دلار بگیرم استاپش میکنیم. همین روز بلیت تمام بشه نشه بازی 22 دلار شرط یکجا. یک تا 100 دلار، یک تا 50 دلار، یک تا 20 دلار، یک تا 10 دلار، 10 تا 50 دلار، 10 تا 4 دلار، 10 تا 30 دلار، 10 تا 2.5 دلار، 6 دلار 500 سومونه. $100,000, $20,000, $50,000, $10,000 در وقت افیر در شد تا میگذرونیم. با سر پلا آمده نمیستین اکجان. ساعت 22:00 فینال بچه.
برجام گاز بجه امروز فینال بازی چسنی بازی ریال نی زدی در همی افیر در کارتا تاپیون بگذارم نصیب باشه به طرف نمونه بازی سر شد بلیت هست نرخ یک دونه چیتا 10,000 اکم استغفر 10,000 10,000 توتالی فرشی نشید امروز بازی 22:00 به طرف نمونید گازاوات که برای جنگ گازاوات چیتا هست نصیب باشه 22 نوبل برای تو بهتر نرخ یک گونه چیتا 2,000 نبار جبار بله تماشی بله تماشی نکرد بله تمام بشانش هم بازه کن اشتاد که برای جان اشتاد کن همیز بازی وقت مسئله قده 22:00 گاز همیز که صحبت دوام بکنه بلیت هست برای جمعه و تو فهمیده یا نو فهمیده هم نسته یک دونه 100,000 یک دونه 50,000 یک دونه 20,000 همین روز بازی هم نصیب باشه زنده باشیم برای جانی بلیت هست نرخ یک دونه بلیت 2,000 روپیه اسپیت کنیم بازی را میگذرونیم امروز نصیب باشه زنده و سربلند باشیم براتانی چیتا هست
امروز فینال. شو جایزه 100,000 روبل یکم. لایک بزن کانال تورگی بوی. نرخ یک دلار بلیت 2000. من همه گز همه جخیم. چیتا هست اوکیش مو امروز بازی را میگذرونیم. براجاق شما دیدم کسا نرخ یک دونه چیکتا 2000. زنده و سربلند باشین. خداوند نگهبانتان باشه. در کی جایی که باشین صحت سلامت باشین. امروز بازی رقمی 20 تا میگذرونیم بعد از کنی شما. امروز بازی را گزمت که برای جان. چیتا هست.
مردان عزیز مرحمت بلد خیلی میکنیم همین نصیب باشه بازی را میگذارونیم گذار بجو شماره برای شماره امروز نصیب باشه بازی را میگذارونیم انشالله بسری بلند امروز بازی های خویشمندو مرحمت یگان دولت چطور میگیریم بازی را اشتراک بکنیم نصیب باشه مرحمت برای جندو شیخ الاشعری سوره چند
چند تا دلی تو 2000 سوراب دوشنبه سوراب جان 2000 امروز بازی رقمی 20 اکای سوراخ شده امروز فینال است باشه وقت مسکو قدر 29:00 شکر شف برای خومانی خوشمادا مرحبا امروز بازی این است باشه وقت مسکو قدر 22:00 گاز همه جخیر $1 بلیتون رو میگم ستوپش بکنیم همین روز بازی همین روز برد بکنی همین روز با پلوچت بکنی تو بگرش در نمیکنی اکا 22:00 برای من تو میخورم
گوشمندا مرحمت. گازاوات که براتون گازاوات لایک هم بزن براتون لایک هم شی لایک هم بزن لایک هم بزن برات جان لایک هم بزن برات جان چیتا هست گازاوات چه براتون ایران نصیب باشه او خیرده 100,000 را 50,000 را 20,000 را او خیرده همین بازی 5 میلیون پیش با کپسولا میکنیم با چیزا میپرتویم برامنده اینا شریکا را میگیریم پیش همون کامیرا آورده پیش قفاش هم خیلی نشون داده با نصیب باشه یه کپسولا میکنیم اینا خیلی برداران عزیز اینا 100,000 ایش 50,000 ایش 20,000 ایش 10,000 در چی پریزول آخرون چی میکنیم آخرون کپسولا میکنیم برانجان مرحمت همین روز بازی های شما جدت میکنه اگه بازی همین روز های نصیب باشه یک صد 200 نبلیده 50 تا پریز مرحمت علی بابا خون همین روز نصیب باشه همین روز بازی های نصیب باشه اینا رفیق در مکجان همین روز بیگاهی نصیب باشه همین روز ساعت 10 دا بازی های جدت ککن $16 بلیت مونده برامنده رو بازی های نصیب باشه اگر پریزا که ای سرس میگیرم بازی را سرس میگیرم اگر تمام نشود تمام بشود هم پریزا هم خیلی بیسته همین روز بازی های یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 5,000
10 تا 4000 10 تا 3000 10 تا 2500 6 تا 500 سومونه نرخ بلیت 10000 روبله حاضر میپرده حاضر بلیت روش میکنیم همین روز بازی میکنی همین روز اشتراک میکنی غالبیت به دست آورد جاشت افیده در شوتت میگذرونیم مرحمت براتانو مرحمت گپ نیست اکا جان زنده باشی گاز همش خبرجونا امروز فینال های وقتی مسمار کردی 22:00 این همی روز بله تمام به شانه شب بازی را میگذارم نصیب باشه شانس های دست نتی برجو 100,000 در پراموی همی زنگ میزنیم در کتاپ رو میگذارم خوشمندم مرحمت چیپتا هست نرخ $1 چیپتا 10,000 لایک را میزنیم رجو بازی را اجداد کنیم برادران عزیز اجداد کنیم 22:00 بازی های نصیب باشه گازاوند میکنیم خوشمندم مرحمت بلید خریدار کردگی ها جاش تا بلیتاشون رفته استن اکا سر میکنم نصیب باشه 22:00 بازی سر میکنم ساعت از سیکت کاکا جون 22:00 نه برابر تو میخواه نصیب باشه ولی 100,000 50,000 20,000 10,000 سرش نکردم میرم نصیب باشه وقت همین 5 میلیون مانده را کپسولا میکنیم سرش میکنیم گازاوند میکنیم بردار امروز فینال نصیب باشه شو جایزه 100,000 100,000 دیم شو جایزه 50,000 20,000 10,000 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 30,000 10 تا 2500 6 تا 500 سومونه این امروز بازی های نصیب باشه در وقت افیر در شد تا میگذرونه شانس کلانه برای گل این 4 کس یک کس سوری پریز میشود مرحمت برجلو مرحمت لایکو را میزنیم برجلو لایکو را نزدستی پس سر میجی خیلی چیپتا هست نرخ $1 چیپتا 10,000 همین روز بازی هست یه برادارا پول پرداخته استن و جاش تا بلیتشون روی کرده استن اکا اکما علی بوی با پیش
زنده باشه بچه‌ها، زنده باشه. همین روز بازی نصیب باشه. وقتی چقدره؟ وقتی مسکو قدر 22:00. چیتا هست. نرخ یک دونه چیتا 2000. سوراب شریک و بلیت هستن. بازی های نصیب باشن. بلیت هست. همین روز بازی. خوشمندو مرحمت. بلیت هست. همین روز وقتی مسکو قدر 22:00 بازی در شات تو پول تا میگذرونه. در افیر. گاز آبجه خبرجون. گاز آبجه. به طرف نبودیم رنجون. اینا برادرها بلیت گرفته است. جاش داشت همه روی رفته است. 1 minut دا میره آقا جون. شیرینار با پیش اکمال علی بوی. همین روز فینال 18 کنه بچه کو. یک تا 100,000، یک تا 50,000، یک تا 20,000، یک تا 10,000، 10 تا 5,000، 10 تا 4,000، 10 تا 3,000، 10 تا 2,500، 6,500 سومونه. 200 دونه مگه چیه؟ اکای سوراب گاز آبجه. Просто успеть к брату. İmruz finalar. Abdülgafar Şerif Rahman Aka Şerina Müsait Maliku Çandona Brego Bledamo Şevgan Aşurali Vakay Tutbur Bappe Bled Kam Taglamı Bozi Tamam Biş Anlaşa Bled Tamam Biş Anlaşa Bozi Amiruz. Abdülgafar
شما یکجون 22:00 بازی یکجون 100,000 روپیه در شات میگذره. بهترم نمونه 100,000 نصیب کی باشه همه در اینترست میاد. امروز بازی 22:00 برادران عزیز 100,000 50,000 20,000 این یعنی 100,000 در افی در شات میگذرونیم. 100,000 دیم شو جویزه 50,000 جدا نمیکن در افی سیم شو جویزه 20,000 10,000 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 3,000 10 تا 2,500 6 دونه دیگه 500 سومونه. همین روز وقتی مسکو قدی 22:00 بازیه خویشمندا گاز همه جخیم یگون دونه بلیتا که میگیریم وقتی خیمونه میسنجیم یگون پریز بهتری نصیب میگرده. اکای کی جو میشد مالیکو یک دونه بلیت روی کنه که گاب نیست اکای میسنجون چت براوه شمال ولی بلیت میروه. مرحبا برادران عزیز چیتا هست نرخ یک دونه چیتا 10,000 100,000 زدی در پرامو افیت تک شوت میگذرونم 50,000 زدی میگذرونم 20,000 زدی میگذرونم اکجام 100,000 زدی در هفتهینه اپس بیره خونه برا بیو اکجام شیم تا پچیق یا خونه برا اکجام 5,000 ایس بلیت 20,000 ایسو 25,000 اپلی 75,000 فقط برای چریدن. فایل گازوار میکنیم گازوار چیتا هست اینا هاز بازی همین روز بازی یکان سرپس نصیب باشه اینا برابر تو میخوره اینا برابر تو میخوره گاز آمیز کم در جنو چیتا هست همین وقتی مسکو قد 22:00 بازی هست به طرف نباشیم بچه ها به طرف 100,000 در افی در کارتا تو میگذره دالر عبدالسلام اکای تو دیبای چند بلد بازی چند دو مای بازی 20 مای بازی 20 مای الو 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 او شما در یوتیوب نشان بده من سیستم پارتون تماشا کنید از واتساپ در پارتون ببین مایلی دای ویدیو را ما افیر دای موخی قول واتساپ باش خانم چی لیکن یاز به تریه کن خانم
مرحبا برای جنون عزیز امروز نصیب باشه فینال وقتی مسکو کرد 22 بلیت تمام بشه نصیب بازی یا ریسکوات یا دو بلیت بگیر ممکن هم بلیت خطی صاحب شوجویزه شبکه جون 100,000 نصیب خیلی باشه که مرحبا چی تا هست همین روز بازی را میگذارم نصیب باشه بازی رقم 20 aynı همین روز aynı شرپلنگا خوش آمدید بلیت هست همین روز بازی نصیب باشه وقتی مسمه قدر 22:00 به طرف نمونی یا بلیت میگیری صاحب 100,000 میشه رکم یا صاحب 50,000 میشه یا که صاحب 20,000 میشه مرحبا چیفته هست همین روز فینال های اکم نیسان جون حاضر بلیت بیوه نصیب باشه به طرف نمونی نرخ یک دونه بلیت 10,000 نرخ نصیب باشه بگاهی 22:00 برابر تو میخورد این بلیت ها تو میخورد گاز همه چی قیمت شکل بلیت هست نرخ یک دونه بلیت 2,000 بلیت 100,000 بلیت در کارتر میگذارد لبکه او و علیکم سلام میشه صوتی میشه شیخ خدا باشه صوت چیزی سلامت خوب اکن اومد اگه 100 پای 22:00 بازی نصیب باشه زود نصیب انشالله هم خیلی می‌نویسم گپ نیست چی نویسنده باشم میرم می‌نویسم بله رحمت تشکر زنده باشی مرحبا بلیت هست همین روز بازی های وقتی مسکو کرده 22:00 لکه شو جایزه 100,000 روبلی به طرف نباشید جاش تا بلیت تو میاد هست باشه 2 میلیون دار 1 ساعت رو برای بازی را مرحمت رجانا 1 ساعت رو نو ساعت نشوشه بلیت تایور کپسولا تایور پریزر تایور
مرحبا خوشمندو هنوز بازی را میگذرانیم نصیب باشه. 100,000 سوال کی داشته باشه هر از اینترست نه. گاز هم ایچ خیلی برای بلیت هست. امروز بازی برداران عزیز مرحبا. نرخ یک دونه بلیت 10,000 بلیت شان جایزه 100,000 به طرف نمونیم برای جون. برادرها بلیت گرفته هستن 5 میتر بلیت تا شما نیستن 5 مینوت. مرحبا خوشمندو مرحبا. پریزای کلان نصیب باشه در وقت افیر کپسولا میکنیم. 100,000 50,000 20,000 10,000 دیگه نصیب باشه. آخیرا یعنی شریکا رو میاریم، یعنی شریکا رو برای هوا ماندگی، یعنی شریکا اومده پیش خطا شدیم خیلی شما میتیم و بازی رو میزنم. این خیلی کرده این وارداران عزیز این هم خیلی کرده بازی رو میگذاریم. بازی ریال میگذاره فقط نصیب کسی در باشه آش شبکه رو این تقدیر نصیبه. چیته هست نرخ یک دونه چیته 10,000 بلیت 50 تا پریز 100 دونه بلیت هست میزنی جاش تا قبول میکنی یکم به طرف نمونی. مرحمت گز عشق با خویش بود. خوشمندو مرحمت بلیت هست زرش نگم. بله اکا جان. محمد جان سلام علیکم.
اکا عبدالله زنده باشی. خوش آمدید. هر کسا خوش آمدید. امروز فینال بازی رقم 20 است. نرخ یک دونه بلیت 2000 روبلی. شان جایزه 100,000. همین روز فینال است برادر. بی‌طرف نمونیم برای جون. دلیل عبدالسلام زنده باشی برای. چطه هست؟ سلام براتو سلام. همین روز فینال است. چطه هست؟ بازی رقم 20 سرکجان خوش آمدید. گازاوات که برای جان یکم بلیتان میگی نصیب باشد. نصیب تا یکم پریز بهترین نصیب باشه و شد شود. تلفن را زرد نمونه. زرد چی کم مونیست. نرخ $1 چپتا 10,000. مرحمت برادران عزیز آخر شما. همین روز فینال نصیب باشه. خوشمارو مرحمت. یکان دونایی میگیریم ستوپش میکنیم اوزی. تیاری دیدیم برای بازی. تیاری
چیپتا هست همین روز وقتی مسکن قدی 22:00 بازی برنامه چقدر تاخته شما دارم نرمال یا بینید کو سوزا یکجونو bu zaryadni که بتقم از اینجا ده تلفن سویچه تب افتم این ده به zaryad باشه بازی راش دکنیم برای عزیز 22:00 بازی های زارا گفتیسته از زارا گفتیسته چیتا هست چیتا را اخیش مو مرحبا خیرلا بابا سلام علیکم اوری حسن همین روز سرش میتیا که بازی را بله همین روز بازی های گاز آمش خبرداران عزیز خریداری بلیت بکنیم بازی را اشتر بکنیم همین روز بازی های نصیب باشه اکای خیرلو بابای سلام علیکم و علیکم السلام شوی جایزه 100,000 روبله اکا بلیت هست در وقت افیر کارتا تو در میگذارونیم به طرف نباشید راجو مرحبا سیده باشید راجو بلیت هست یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 3,000 10 تا 2,000 6 تا 500 سومونه این همین یک ساعت پس بازی های مرحمت برای جنوب یکان دونه بلیتو را میگیریم و بختی خودمون میسنجیم ممکن همین 10,000 تو 100,000 میشود که این را هیچ که گفته نمیتونه مرحمت برای جنوب بلیت هست این همین روز فینال هست شما جایزه 100,000 روبله در پرامای فی در شو تو میگذارونیم چیپتا هست برای جون مرحمت یکان دونایی میگیریم ستوپش میکنیم شما جایزه 100,000 روبله مرحمت
Салом алейкум, ва алейкум салом. Хуш омадӣ, бра. Браҷон, хуш омадӣ. Салом боша, марҳамат. Оз амирӯз бозия насиб боша. Общий 200 билета, 50 приз. 50,000, 20,000, 10,000, 100,000 да вақти эфир мегзаронем. دو هزار اکجور 2000 شوجویزه 100,000 روبله، دیم شوجویزه 50,000 روبله، سوم شوجویزه 20,000 روبله، بعد 10,000 روبله، بعد 10 تاگه 5,000، 10 تاگه 4,000، 10 تاگه 3,000، 10 تاگه 2,500، 6 دونه 500 تومنه، 1 ساعت پس بازیه. همین پریزا را بول کنید در افی در شاپ میگذرانید. همین روز بازی های نصیب باشه. گازا بشه برای گازا بشه. واتساپ زبیرای یا پرتوفته است برای آخرش نوچوره. ممکن یا بلیت میگیری 100,000 نصیب خود میگردن. یا که 50,000. دوران شبو چند بلیت مونده که آواز بازی هم بلیت تماشی پشتی هم 22 دلار هم برابر تا میخوام است. خوشنادا مرحمت چیپته هست نرخ یک دونه چیپته 2,000 شوی جایزه 100,000 50,000 20,000 10,000 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 3,000 10 تا 2,500 6 دونه 500 سومونه وقت افیر پلوتو را میگذرونیم اکن جدار میکنی که که پولا روی میگیرن این همیک زدی افیر را زن میزنه پلوتو روی میکنی ولی پریزای کلون هم کپسولا نکردید 100,000 20,000 10,000 آخرون کپسولا میکنیم نصیب باشن لایک هم بزن برنجه
چند تا لایشید؟ 28 تا چی؟ حاجی بازی سر بکن. یک سال پس ماه هفته روز نه ساعت مونده که دستی باشه. شیفته هست. ده نول بازی بردارای عزیز همه کسا خوش اومده. لایک ها را میزنید، صحبت ها را دوام میتین. شهباز جان یکو دونا بلیت هم میگیریم بخت منوی سنجیم. ممکن 100,000 نصیب ما میشود. چیپتا آخرش مون. خوشمنده مرحمت برجور عزیز امیروز فینال های. چیپتا هست. اکه دوران شهباز خوش اومدی برات. امیروز فینال ها برادر. به طرف نباشین برداران عزیز. گاز هم اینجا خیلی.
یک ساعت ما برای بازی را شو جایزه 100,000 روبل یکجا. چیپتا هست، چیپتا هست. وقت مسکو قدر 22:00 بازی را. جاش تبلت تو میاد محمد همین روز بازی ها یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 50,000 10 تا 4,000 10 تا 3,000 10 تا 2,500 6 تا یا 500 سومونه شانس برای برد گرین کمونه همین روز بازی نصیب باشه وقتی مصرف کردیم 22:00 یا بلیتر بگیریم تقریب نصیب باشه 100,000 میزنیم بلیت هست گاز آمه جخیم برای جلو گاز آمه جخیم به طرف نمانیم برای جلو همه کسا خوش اومده نرخ یک دونه بلیت 2,000 یا سرپاس بازی ها چیپته هست همه کسا خوش اومده برای من تو میتونم نصیب باشه 22:00
شوی جایزه 100,000 روبله گازم بچه برد. امروز بازی بندران عزیز گازم بچه خوشمد و مرحمت. زنده و سربلند باشین. خداوند نگهبانتون باشه. یک دلار بلیط میگیریم بازی را دم بکنیم. 110 نصیب باشه یعنی شوی جایزه 100,000 ممکن نصیب خودت بشود کردم. 100,000 روبله 100,000 روبله اینا نصیب باشه. آخری در کپسولا میکنیم در برابر میاندازیم بازی را سرش میکنیم. کسی را زد افیر در ویدیو گیزم میکنیم تمرین میکنیم میسپوریم. زنده باشه برای جنو. الو و علیکم سلام. میشنوه که جون میشنوه. شما نسوستی؟ نازه سوزی نکرد. مایلو چه که پرده تمام وزیرش داد که نیست نصیب باشه. بچه ها چی میگه؟ بله نمیگیره بچه ها یا 11 تا 9 تمام داری مایل رحمت تشکر. شما برای جنون همین روز نصیب باشه فینال های وقت مسکن قدر 22:00 میزنید جاش تا بلیتات نصیب باشه میاد. یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 3,000 10 تا 2,000 6,000 500 سومونه بلیت هست. نرخ یک دونه بلیت 10,000 روبله. بلیت دست من کرم در وزده یکون در بیکی یه بار اسکوات که خداوند نصیب همین بشود جاش تا بیگه آخی. مرحمت برجونا مرحمت 100,000 همین روز فینال های 100,000 روبله شما جایزه برادران عزیز گاز همه جخیم. چیپته هست نرخ یک دونه چیپته 10,000 روبله. ای اصلا 10,000 روبله این همی رو 22 برابر 22 برابر تو بخیرم.
زنده سربلند باشین. نرخ یک دانه چیپتا 10,000. حرکت میکنی. گاز همیش خیم رنجونه گاز همیش خیم. یک ساعت پس فینال برادران عزیز. چیپتا هست. نرخ بلیت 10,000 روبله، شو جایزه 100,000 روبله. بازی را سرش میکنیم نصیب باشه. صد هزار پرامو افینه در کارتا تو میگذاره. 100,000 روبله. 50,000 روبله. 20,000. 10,000. مرحمت برجا مرحمت. لایک هم بزن برجا لایک هم. سلام برجان عزیز. کانال تو نمرود کاوراکوچ. همه کسا خوش آمده اکا جان. گرم ندارم برای دستگیریتون. لایک ها را بزنید. زنده باشه برادران عزیز. همیشه سیمون دستگیری میکنه که من خونوی بلند میرسیم. امروز بازیه. یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 3,000 10 تا 2,500 6 دونه براساس سومونه. همین روز بازیه همین روز بود که همین روز افیل
پول میگذارم نکن. نرخ بلیت 10,000 روبلی. شما جایزه 100,000 روبلی. یونس شیدارم رنجو مرحمه. چیپته هست. لایک همه زنیم رنجو. لایک همه زنیم. چیپته هست. نرخ یک دونه بلیت 2,000 روبلی. شماده همه کسب شماده. چیپته هست. برادران عزیز مرحمت یک دونه میگیرم ستوبش میکنیم. امروز نصیب بشه برای من تو میخورد. این برای من هم تو میخورد. یک تا 100,000، یک تا 50,000، یک تا 20,000، 10 تا
یک تا 10,000 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 3,000 10 تا 2,500 6 دونه 500 سومونه همین رو نصیب باشه فینال گاز همش که مرجوبه گاز همش که رولا یا ساعت وقت موندگه خیدانه باشه مرحمت اون شامه خونه میام نصیب باشه
خوش آمده برادران عزیز، همه کسا خوش آمده. امروز نصیب باشه بازی های 1 ساعت با برای بازی مرحمت چیپته هست برادران عزیز. خوشمندان 100,000 روبل در شو جایزه افی تونا میگذرانه مرحمت. امروز بازی های 1 تا 100,000، 1 تا 50,000، 1 تا 20,000، 1 تا 10,000، 10 تا 5,000، 10 تا 4,000، 10 تا 30,000، 10 تا 2,500، 6 تا 500 سومونه. همین روز وقت مسکه قدیم 22:00 بازی های به طرف نمانه. همه کسا خوش آمده. چیپته هست نرخ یک دونه چیپته 2,000 روبل. این همین روز بازی های نصیب باشد. خوشمندان یک تای لایک ها را میزنیم، برجانا صحبت ها را دوام میتیم. 100,000 روبل در پرمای افیتون لایک کارتتون میگذرانیم. 1 تا 100,000، 1 تا 50,000، 1 تا 20,000، 1 تا 10,000، 10 تا 5,000، 10 تا 4,000، 10 تا 30,000، 10 تا 2,500. کارتا بانون بهتون کامرا کش میگوره. همه کسا خوش آمدیم برجانا. چیپته را آخری شما لایک ها را میزنیم برجانا، لایک ها را میزنیم. لایک ها را نزدیستیم برجانا. مرحمت چیپته هست. نرخ 1 دونه بلیت 2,000 روبل. همین روز فینال های نصیب باشه. گازاوند میکنیم بچه ها. یک تا 100,000، 1 تا 50,000، 1 تا 20,000، 1 تا 10,000، 10 تا 5,000، 10 تا 4,000، 10 تا 30,000، 10 تا 2,500، 6 دونه 500 سومونه. همگی 200 دونه بلیت، 50 دونه پریز است. همه کسا خوش آمده برجانا. وای سماشا بازی های بلیت هست. همین روز بازی ها مرحمت برجانا. یک تا 100,000، 1 تا 50,000، 1 تا 20,000، 1 تا 10,000، 10 تا 5,000، 10 تا 30,000، 10 تا 2,500، 6 دونه 500 سومونه. همین از بازی برادران عزیز مرحمت خریداری میکنیم. یکم پریزای بهترین نصیب رو میگرده. مرحمت خوشمندان مرحمت. همین روز فینال های لایک ها را میزنیم.
شوی 100,000 روبل اکجون. امروز فینال امرداران از این 1 ساعت بعد بازی را سرش میکنیم. شو جایزه 100,000 روبل. یک تا 100,000، یک تا 50,000، یک تا 10,000، یک تا 20,000، 10 تا 5,000، 10 تا 4,000، 10 تا 30,000، 10 تا 2,500، 6,500 سومونه. خویشمندان مرحمت چیپتا هست. خواهی در 5 میتا بلیت بگیری، بازی در آز اشتراک بکنی، همین روز بود کنی، با همین روز پلوچان میکنی. همین روز بازی هم برم جو من همه. زنده و سربلند باشیم. حرکت میکنیم، یک بردونه بلیت ها را میگیریم، همین روز دستمون بازی را میگذرونیم. بلیت هست آخرش مون. 1 تا 100,000، 1 تا 50,000، 1 تا 20,000، 10 تا 5,000 کسی قولی میشه و در همین افی پولتون رو میگذرونیم. در همین پرمو افی خوشمندان مرحمت چیپتا هست. جایزه بختیار سفرعلی سلام و علیکم سلام. امروز در شکوکا چند سمای 10,000 اسمای محمد جان 2 سمای در نشیده که 200 دلار بلیت پریزا تیار، بلیتو تیار 200 دلار بلیت 1 ساعت بازی نمیکشه میشه نصب میشه. خوشمندان مرحمت بسیاری تو اگر 2,000 مشکلی باشد 2 نفرش به بلیت بگیری. یک وقتی 2 نفره یک دونایی بگیریم برای شما. شو جایزه 100,000 روبل. شماده برازونا شماده. چیپته هست آخرش مون.
محمد مردم بلیت 2000. هم خیلی پلان دارم برنجا، هم خیلی پلان دارم. انشالله رحمان هم میگذره. اکای نسیم جو زنده باشی. بلیت هست. چیپتا از برداران عزیز در خدمت دارد. چیپتا 2000 بلیت. شماده برداران عزیز همه کسان شماده. یگانونای بگیریم وقتی خدمت میسنجه. بی‌طرف نباشیم برادر. شماده برای جنوب شماده همه کسان شماده. چیپتا هست. رسلان حتموف سلام علیکم. و علیکم سلام رسلان حتموف. رسلان حتموف امروز بازی های مرحمت یکان دونای بلیتو را میگیرم و ستوکش میکنی. شو جایزه 100,000 بلی.
مرحبا. Gazamej Khemra Jono. یک تا سرادوره یک تا پنجازوره ها هیچ کسا نمونده اردام بلیتا یکی شریف بچه میفهمیدگی تاکه جو خوشمندو مرحمت نخ یک دونه بلیت 100 روبل گازاوات میکنیم برای جون از این گازاوات صد روبلی گفته است اکه و دینا دا 10,000 روبلی
برای جلو یک دونای بلیت بگیرم باز ستاپش میکنه. پاتیچکون عزیز همه کسا خوش آمدید. مرحمت برای جنو یکم دولار لایک را میزنیم بازی را میگذارونیم. چیپته هست. آخری چیپته موندگیه. نرخ یک دونه چیپته 10,000 روبلی 100,000 روبلی در کارتتون میگذارونیم. مرحمت. اینا پاموشیکا اومده است. سلام علیکم подписчикои Турдумурод Кавракевич. خوش آمدید بچه‌ها خوش آمدید. همش تیار اینا بلیتو تاپ تیار پریزو اینا بلیتو تیار اینا شوجوجه رو حالی کپسول نکردیم 100,000 50,000 20,000 10,000 ولی $100 برای جناب مرحمت این اکای خدا بیاد دل من تماشتی همین روز بازی گفتیم بزگرانه گفته اومدیم بچه‌ها. یوردم دوما یوردم من سلام میدم دونم بودم تو دیگه بودم بوی سلام میدید قدم میشناسم سلام میدم نمیشناسم هش شد واسه است خودی دیساش کنم شما از مردان عزیز همین رو بازی را میگذارم بیا یک دونه بلیت را بگیرم استاپش کنید بلیت هست نرخ یک دونه بلیت 2,000 روبلی یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 3,000 10 تا 2,500 6 دونه 500 سومونه شما یک جون عزیز دو جون عزیز یک دونه بلیت رو میگیریم و بازی را میگذرونیم مرحبا برای عزیز شما همه کسا که شما ایش شهر بچه ها نام جمع شدیستن نه مردم ای کار رو منیستن شما یک جلو همه کسا که شما چیپته هست آخری چیپته موندن بیا همین روز بازی را بگذارونیم مردان عزیز یکو دونو صاحبی پریز بهتریشه السلام علیکم چیپته هست جانوگیر قربان زده بله بازی میشه مردان عزیز
بازی میشود. چیپتر آخرش ما کانال تودیمرود کورک شماده بردارم. بچه ها حرکت میکنه. چه بکنم؟ شو جوزه 100,000 روبلی. خب یک تا 100,000، یک تا 50,000، یک تا 20,000، یک تا 10,000، 10 تا دیگه پس کم کنم. 10 تا دیگه 50,000، 10 تا دیگه 4,000، 10 تا دیگه 30,000، 10 تا دیگه 2,500. میشه اکا گوب پو سلام میشه شما نظر سازه تیجه سلامتی و خوب است. شما برد جون شیخه هم را برای کور شما دم برای کور ساعت 12 شی شما ده برداران عزیز شما ده تو دیمرو دایی چی بودیسته بچه ها خوندن تا پیدیسته کردن تمام کنم. بازی دارو مکجون بازی فقط هم مهرت دای مکجون کامل کلو 12 تا بلد مونده بود و میرا تمام کنیم سرش میکنیم خدا خواهد و یکون کس یکون دونه بگیریم بود امیدوارم همه دوفتای میدین والا پدیدی سکنم یا حرکت بکنیم همین روز بودش بکنیم بازی را یک زمان نصیب باشه زنده باشیم برنجا زنده باشیم چیپته هست آخیش موندگه نرخی بلیت 10,000 روبلی اینا میاد تپ تیاره اینا بلیتو اینا پریزا تپ تیاره مرحبا نرخی بلیت 10,000 روبلی همین روز بازی های چیپته را آخیش مون کپسولا کدگیم تپ تیاره کانال تودیبای خوش آمدید برنجان همه کسا خوش آمدید زنده و سربلا باشه برنجان نرخ یک دونه چیپته 2,000 چیپته هست اکا جان سلام انشالله حال سر بشه برداران عزیز هم پریزا را نیم نکیدیم یا هم پریزا سیل بیسته مرحمت یکون دونای بخره حاضر بگذارم نصیب باشه شما بچه ها حرکت کنید کم اینجا یک 12 تا 13 تا موندگه اگر نگذارد یکم بلیت هم مینوس میکنه بازی را میگذارنه خوشمندو مرحمت بلیت هست فیضان تایروز سلام علیکم تودمونو و علیکم سلام امروز بازی هم مرداران عزیز امروز بازی بیا یکم دولار میگیریم ستاپش میکنیم و سرش میکنیم مرحمت چیپته هست مرحمت برنجان عزیز امروز بازی را میگذارنه یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 50,000 10 تا 4,000 10 تا 30,000 10 تا 2,500 6 دلار 500 سومونه این همین روز بازی در اشتراک میکنی همین روز در شات کارتا دا پول میگذاره نصیب باشه نام افی مرحمت برنجان مرحمت چیپته هسته بیشتر برادارا میگم یا 50,000 هم بگی یا 20,000 هم بگی بازی را سر که
یک امیدوار ما زمین شما بگیریم میگذره بازی نصیب باشه. خوشنادا مرحمت. همه روز نصیب باشه بازیه. شاه جایزه 100,000 روبلی. مرحبا. یک تا 100,000، یک تا 50,000، یک تا 20,000، یک تا 10,000، 10 تا 5,000، 10 تا 4,000، 10 تا 30,000، 10 تا 12,000، 6 دونگی 500 سومونه. حالی تمام باشه استاپش میکنیم برادر. مرحمت برای جوان عزیز، مرحمت. بلیت هست. این 20,000 30,000 20,000 10,000 بگیریم فینانس کرد. چی میگم؟ برای جوان بیام این پریزا را نشکنیم و سلی بیسته مرحمت یک دونای بگیریم و سرش کنیم برادرو. اگه تو دومرو عکس کنم تستر برای بگیرم. نگو کنه بسم. بچه ها هم اکسر خوش آمده. چیته هست. پدری چه کلام میگه؟ آخرش ما مرحمت برای جوان عزیز. Kadirov. Sindromlar kettir ama zida başı. Oh, lava. Oh. Aleyküm selam. Böyle ama izlersen tiysen. Şu. Ben tapam bana. Mala pun tala tani ma. Yine bölme, no bölme. خشم نهان شما کنم بگو من هاش بچه لادن تو اولا سلام علیکم توخیر نظیر. بگو من جان بگو دانگراسیتی گاب نیست. دانگراسیتی. بگو من گفت برو چه کورسش که تو یارون چیتای دیگه بگی کو ایشال دبای برای مخه. توهیر نظیرو یک تای چیتا بگی امروز نصیب باشه فینال است کنیم. یعنی چه آبی که تریزه رو بکنم. تیز اومدم الحمدلله برای جانوی چیتا آورده یک دونه میگیریم ستاپش میکنیم دانگراسیتی خفا کردی کوی. بلیت هست بنا امروز همین بازی را بزرگانیم بچه های حرکت کنیم. از شما یک خواهش دارم که امروز همین بازی را بزرگان بازی دیگه 21 از هر کنیم. برادران عزیز مرحمت. قرض دادن نمی شود نه. دانگراسیتی.
شیربچه ها حرکت بکنید مرحمت. خطیب یه لایکی بزنی یه پدیلی سکنیم بچه ها. همین روز بازی برادران عزیز مرحمت. بیار میشوه. گپ نیست. روزی نگه رسیدی پرتو. پرتو. برای خودت گپ نیست. بلیت هست برادران عزیز مرحمت. یک دونای بگیریم ستوبش بکنید. اکای سنگالی ست هفت سلام علیکم. چیتر آخریش ماندگه برادران عزیز مرحمت. سنگالی خی. چه؟ حرکت میکنیم یک دونای بلیتو را میگیریم همین روز میگذاریم. لایک هم میزنیم برجونو لایک هم. یک میخرم. رسیدی. او چک شوجویزه 100,000 روپیه اکجو 100,000 دیم شوجویزه 50,000 سیم شوجویزه 20,000 بعد 10,000 برانجان حرکت بکنیم یک دونای میگیریم ستوبش میکنیم. مرحمت خوشمدو مرحمت. آخری بلیت و برادرجان میزنی 100,000 در افیل کرتا تا میگذارم. همه کسا خوش آمده. اکای کامرانجان خوش آمده. برادرجان اینجا بازی رفتیست. بازی رقمی 20 200 دلار بلیت های 50 تا پریس. نرخ بلیت 10,000 روپیه. این حاج همین روز بازی ها. بلیت را ستاپ میکنیم سرش میکنیم. پرتو تولیک جون پرتو. پرتو واتساپ دا بنویس تولیک جون در واتساپ بنویس. ساربان غش و سلام علیکم تولیک اکر من 10 تا میگیره میگه. همین 10 تا میگیره یا تنه 2 تا پدرکه میروه. بچه گذر 100,000 دلار پریزو 50,000 دلار 20,000 10,000 در شب بگو 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 30,000 10 تا 2,500 6,500 تومانه 1 تا 50,000 1 تا 20,000 1 دلار 10,000 کلیش سای چیکای مو بگو 200 تا 10,000 بلیت اکجو. تامی واتساپ میمونه نمی سلام روی کن نمی جاو سلام روی کن این نمی سخنی که سلام روی کن همش یک تا بروید. این حاضر فینال های نصیب باشه. تولیک بپرتو میگه. 10,000 بگو. تولیک تست پرتو اکای تولیک. تولیک جون بیا حرکت کنیم. حرکت دست گیری کنیم. بازی را بزنیم بازی دیگه دست اونجا سر بودگیه. بازی جو 21 سر بودگیه. بازی 21 و وابشه بازی ده بوده میشود. این همی برابر نمی دست همه تقیم اوپل میبروید. دست همه تقیم ماتسیکل میبروید. پریزوی مایده چایده نمیبروید. 10 تا اوپل های 10 تا ماتسیکل های 10 نوناویلیک های دیگراش کنویتوی پولی اکجو. مردم اوپل سر چی بکنید؟ سرش بکنید. 10,000 روبلیه 10,000 روبلیه اکای کبرانجان 10,000 گفتم کو 10,000 روبلیه. سلامی داره نگاه کنم چی گفتی زنجان مرحمت برادران عزیز حاضر یک دونای بلیتو را میگیریم ستوبش میکنیم. اکای تولیک چک نیومده است. تولیک نظیر رو خطر جدا داریم در سیتی اکای اکمل ارزون میشوه اگر یا 24 میگیر میشوه یک دونایش نمیشوه ارزون. آخریش مودگه توکلش میکنیم سرش میکنیم. برادران عزیز تو گرداده میگیم و بلیتو رو نویستن میگیم سرش میکنیم. نه سرش کنیم بچه ها سرش کرد. تولیک هم پرتو. تولیک نظیر تخیر نظیر رو خطر جدا داریم. گپ نه کبرانجان آفیسان بازی 21,000 روبله 4,500 دونه بلیت های 4,500 دونه بلیت های 130 تا پریز های 20 تا ماشین استغفرالله 10 تا ماشین 10 تا موتورسیکل 10 تا ویلیک
دیگراش کمیتای پولی 200 سومونه 300 سومونه 500 سومونه 700 سومونه 1000 سومونه. باز من این بازی را رکلام کردم بگیرم اون بازی را اگر رکلام کنیم این میبره. این وقت عین قزقیش حاضر میشود اول دیر میشود اول بلیتاش فروشته رفته کرد. امروزه بازی را مرحمت برداران از این حاضر فینال این همیز برابر تو میتونم دو میتونم برو من زن در پرمای فیل 100,000 تبلیغ کردم میتونم 50,000 هم بخیر. این وقتی خدای بیدی یوردم دا اومدنگه سرش میکنید تو دیبک با پیش من قطعی شمایم مرحمت برانجان عزیز زکرپی کدنگه بولودم واتساپ زبیربنک همون امیده پیوسته سوربون گرش تولیک نمیگریزه تولیک آخری بازی ده همه وقت 10 تا گرفته اومدگیه او بریگادی راه آخه بسیار تعریفش نکنه یوتیوب نکفه خوشمد و مرحمت کانال سلام میدیا کانال پاگو اکا بازی را سرش نمیتی بازی را سرش تی نه تبلیتی بازی 21 من اکا فرد اینجا پرتو فردی قربانو پرتو ها سرش میکنه نصیب باشه یک دونای بچه ها میگیره های سر میکنه فردی قربانو تست پرتو برانجو چند تا بلیت مونده هیچی نمونده 12 دانه بلیت مونده بیا برادرو حرکت بکنید یک ساعت بازی نمیکشد 200 بلیت های شنگست میروم گاز از زیر میکنیم پادینی سر میکنیم لایک باشتا میزنیم بچه ها امروز بازی اکا جان یکو سر زدش کشیدی بازی سر میکنه مرحمت برانجان 100,000 لیت در افی در کارتر میگذاره نصیب باشه این همی 100,000 را قبولش کن 100,000 برای چی بازی 100 فایز نمیشه که چی نداره امنیا دوران یخمه کی من نیخمه بایوی خوشگله مرحمت برانجان عزیز بلیت هست صدقه پای قدماتو یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 50,000 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 30,000 10 تا 19,000 6,500 سومونه حالا کار اکا امروز توشن بازی کو زده است سه دونه بنویس در نومی ماه نری دانگارا سیتی تو نری در نظیر کجا شید نظیر کجا شید بیا بردارو کلام سیتر میگیرم این روز پگه کنه نویسیم سرش میکنم که بزنم میدر پریزورم بازی روینده اوشه سردونگیم سوربون گاشو خودت بلیت نمیگیری سوربون جان زوکر گاشو کجا شده سوربون دانگارا سیتی اینجا یکو ساعت چکیه باز بلیتو کمتر بودگی همین برای هم پریزورم ناییم نکنیم سیلی بتیم ما هم جدا دونیم هم بازی بگذارم میگه برداران عزیز گز همه جخیم سوربون غشم گم ندارم خوش آمدید همه کسا خوش آمدید به کانال توردی مرود زنده و سرمالم باشه خداوند نگهبانتون باشه در کی جایی که باشه صحب سلامت باشه چیپته هست نرخ یک دونه چیپته 2,000 تورخان جورایی سلام علیکم و علیکم تورخان جو و علیکم پراغم جورای من باشیناس یه بی حد آدم خوب تورخان همین روز بازی های رسی باشن کو دنگره سیتی 5 تا بناس تویت نظیر 10 تا بناس چک نیومده ایسا
Turdumu ba peş yerine. Akmal Aliboy bilet dora jda dora. Şerbaço merhaba. Bacham like xafa nakinین لایک. Başata bızını başata bızını bızanı çıkıyor ya. Çotka yoxubcu ama. Qadrdijo ya 10 دلار 12 دلار موندگی نه بردارا مرحمه یک دلار بگیره سرش بکنی. بلیت هست وطن تجه. بلیت هست. این همین 2 میلیت بلیت رو میاد. Nuristen miydi? بلیت هست. بلیت هست. مرحمه. نرخ یک دلار بلیت 10,000 روبلی. 200 دلار بلیت 50 دلار پریز. شوجویزه 100,000 روبلی اکا. دیگه شوجویزه 50,000. در وقت همی افی در شو تا میگذرونه. کوشه بچه ها مرحمت. Турахун ҷурайро гап не барои ҳамин шапалоғзанӣ хати ҳамин падилӣ сала поқатӣ бикун. Bilet az, bardaron aziz. Ki bilet paydozi? Хоб Дангара Сити, Тоир Назиров, бо ки бузед Ватан Теҷе. Тоир Назиров куҷо? Турахун дӯст. Турахун дуҷураев куҷо шиди ту? Бачаҳо лайка шатакаш кунем, бачаҳо билет бигирем, бачаҳо падилӣ сакинен, ҳамин рӯз бозира бизгаронем. Классно шапалок там. Марафон идет, бапиш. Ki bilet giyip? Bampeş, bampeş. Че командесин ю? Koz bilim ku. Ne olmadı? Olmadı. Omad. Ya baradar royu kadar. Турахун дуҷураев гап нестай. Парто менависум. Parto benamsın. Ана инҷа закрепи кардаги WhatsApp ба номи ҳамин карта ба номи Бетур Кавракевич. Дангара Сити имрӯз бозор ту хоб намекунӣ. Дангара Сити. Маям рост бузанам. Dostlar yapın için nasıl bir yapar? Я kelime çekiyor. Burcu Emir Bandaro merhaba. Tolik şaştı. $9 bilet bu. Merhaba Bracolo $9 bu. $9 değil. $9 билет мон бачаҳо, $9 билет мон. $9 билет мон бачаҳо.
و حاج تمام میشود. باز تمام بشم نصیب باشه. اینا من واسه رو نوشته است. اینا نگاه کن من دوتا میگیرم. خاطر سر بگی. حالی نظر رو بیامین. در رسیدی. هم دارنا را کم کم کشک میکردی نیستی. نه دونه مونده. نه دونه موندگیه. از این باشن؟ یا از این نیست. از این نمیکنه. ولی دیگه دوران. مرحبا برنجان عزیز مرحبا. چیپتر آخرش موندگیه. بلیت هست. تو دوباره خوندستی و کی نه؟ در عرصیت پخش آمدی برادر. بلیت هست مرحبا یکان دونایی میگیریم باید سرش بکنیم برادران عزیز اینا بچه ها دستگیری کرده ایستن زنده باشین اکرا نرخ یک دونه بلیت 2000 روبلی چی کدام این پدیسه نگه میشه مرحبا برادران عزیز مرحبا. یا تشکیل اکم رفتن سر پرک کردن پرتو بگه خدا گفتگید باشه. خوش آمدیم برادران خوش آمدیم کویا چک بردارو بکنیم بازی را سرش کنیم بلیت آخرش بود 100,000 شو جایزه دیم شو جایزه 50,000 سرویس 20,000 10 تا 50,000 10 تا 4,000 10 تا 30,000 10 تا 40,000 6 دونه 500 سومونه اکا علی زنده باشی فهمیدم. الو لبا علیکم سلام میشم اکا جون میشم موندگی یا 12 تا 13 تا موندگی هموش کنم خانه مایل اخت محترم بخیر دیگه هاشو بچه ها میخوام مرحمت مایلو تو بخیر من سر میکنم تو بخیر سر میکنم مایلو خیلی 10 تا بگی یا تا پدر کمیتون مایل پارتو عزمه پارتو که داوای اکالی زنده باشه خیلی تکریم ها. سلام علیکم برادر حوزی بازی مرحمت حدیث ناس خدا این قربانم ولی یکون چنم
Labaka. Va alaykum salom. Bilet hasta akajon tez birgidan hozirlik tez bo'zlab bizlarni hasta akajon. Hast. Hamın ömrüde. Xush omading bachaka, xush omading. Bilet است. Shu joyda 100,000 rubli. Hamyuruz nasib bo'lsa bo'ziya, marhamat. Kijoshid akay 10 nafara. Labaka, laba. Gapyon dangalı Sarış. bilmem. Sarış mekine voz ham barodaro kirifte samu mera vozi. Ham prizora minus nakniyim. Ha. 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 Aka megzara nasib میشه کم در صبر کنیم megzara aka جون او خیلی بله تمام شد سرش میکنیم موقع تمام داشتم من خالد پول میتم موقع میشوان nasib میشه کم در پس میشوان اون سرش میکنیم Gavne dangalı city. در نفره که جاشتیم برانجام تز بگید تای سرش کنیم بلیت هست آخریش موندگه یک دونه 100,000 یک دونه 50,000 یک دونه 20,000 10 دونه 50,000 10 دونه 4,000 10 دونه 30,000 10 دونه 2,500 6 دونه 500 سومونه گاز همش خم برانجام تاز بلیت بگیره هاز اشتراک کنید هاز پول کنید هاز بگیره نصیب باشه خوش آمده بچه‌ها آخرش بود تو کدوم کانال خوندیستی Hadi boy. شانس برای بود بسیار مردان عزیز اینجا 200 دونه بلیت 50 تا پریز هم بازیگر باشی ای 4 نفر یا نفر صاحب بلیت بشه صاحب پریز خوشمندو مرحمت بلیت هست یگان دونه میگیریم ستاپش میکنیم برادر زنده و سربلند باشه خداوند نگهبان تو باشه آخری بلیت مرحمت بلیت هست آخرش موندگه ها زمین سرش میکنیم یکان دونه میگیره مرحمت برانجام اکا بشه کازوخی دیر چی مایل مسئله کنیم و چقدر آبشگر پشتگر بگیره سرش کنیم باید نفر بگیری جوش شرابی میکنیم
10,000 روبله. سهراب دوشنبه 10,000 روبله. سهراب 10,000 روبله. سلام سلام. Bacım bacı da o millet bekar. Şimdi bacak. بچه‌ها با پیش گفتیسن دارم بابا بخرین چند تا مونده چند تا موند Kam oldu? کم موند واپش کم موند از هرش میکنیم نصب باشه بچه‌ها گاب نیست برای دستگیریتون یک تایی لایک شتکش کنیم بچه‌ها Harekat yine okuyuş mu? Oku. روز آخر Bilet az. چیتا است برداران عزیز مرحمت خیداری بکنیم بخت بودم بسنجیم Sizde doğru neyse lan garasiti. Ne oldu griftes ya? Kime gönder Reşit? Sizde donumun da giyemine. این حوزی تمام شد حوزی سرش میکنیم بازی را بچه ها مبارک شو کوکانوف سلام اکا چند تا بلیت مونده تو چند تا خریدین چند تا مونده مبارک شو همه شما بریگاده 10 نفر بگیرن اما یک تنین تمه موره مینوس میکنیم سرش میکنیم tam $10 بگیر تاجیک لیون بازی را همین سر کنیم گفتیستیم بازی را همین حرکت داره شما ده برازون همه کسا شما برای تالی اومد برای گذر بجیخ ناسیم جون بله تمام نشید $1 میگیرم ستوش میکنیم سرش میکنیم همه $18 همه گوشیده $18 همه همجا سمیخش گذراندگی هست همه نصیبی $100 هم اجرا کنیسته سورا دوشنبه گذر بجیخ مبارک شد بلیت کم بود من همه برجون ضعیفی $100,000 رو میگذاردیم خوش آمده برجون همه کسا خوش آمده این بگذاره کجونی بازی منم یه هفته نشیده بازی را اودما یه ماهاش در میکنیم یه هفته شیده گیه هنوز حرکت میکنه میگذارم نصیب شما من همه برجون آخریش مو
بیام یکم دلار بگیرم استاپش کنم اکاجان شانس بسیار برای بود این اینجا بلیتو های فریزوار مرحمت بردارون از این یکم دلار بگیرم و سرش میکنی ده نفره که جاشی بریگادا ده نفره رجدت داره بریگادا تویس کوبلاس تویس کوبلاس میکشه؟ نه یا برگادا ده نفره بعد این سوال Adisovski rayon. Mubarakşoy Tvera ya? Nerede uçuyor? Merhamet, Burakşok Azerbaycan. Çoğuştada medya, selamun aleyküm. Kanala bize da efendim. Gab ne çoğusada medya da peş. Çifte has. Salam aleyküm akay Turdimurod, bu sırada sarışık mı? Sarışık, merhamet. Vatan teci. Давай. Давай. Çek apart okuyayım. Alo baba. Oo. Aslan. Bir. Tezak o saç mekine koyacağız ama. Evet iki tane ama kek gel buradan kes. Hı? Akay Xudoy Zebi Raisi Rahmat Tecrübem Tacik Leon Gavne Rahmat. Çime has letgoz bozer bu. Dangara City Gav Neste Zebi Hamid komentari aydan. Salam akay Gav Aleyküm salam Abdullah. برانجون همجا بسیاری تماشا دارن نیم دونای بگیرن تمام بشه مرحمت برانجون همین افیل پلوتون هم بگذارونه گب بودنه بسیار ولادن ما همین روز جدر داشتم که سلام علیکم چند بلیت بوده چند سمه معلوماتی سندوتجه نرخ بلیت 10,000 روبله یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 50,000 10 تا 4,000 10 تا 30,000 10 تا 2,500 6,500 سومونه نرخ بلیت 10,000 روبله اینا همین روز بازی اکجان افیر نداریم 100,000 را در شوت میگذرونه افیر در 100,000 50,000 50,000 10,000 را میگذرونه 20,000 10,000 در کتت میگذرونه مرحبا خیداری کنیم حاضی نصیب باشه بازی را بگذرونه Orif Hasanov yine girifte میگن چک شما داره Orif Hasanov نه نیومده چک نیومده اوریف جوز چک پرتو زایدلو اومد زایدلو روز پشم چی میکنم اکای زایدلو رو بله نچنو من تایشین میک مرحبا برادرو بلیت هست همین روز بازی های مرحبا گازمو جخه فالی سکتن گرفی اینجا 10,000 ای تو هیچ خیلی من 20,000 2-3,000 میکنم اینجا 20,000 نیست 10,000 ای همه آقای عبدالرحمن بگیم نمیخوره کی میدونه ممکن نخوره که عبدالرحمن خودی سرمساق و میرزانی سلام علیکم دوستم مرحبا برادرو مرحبا بلیت هست گم نیست 400 هم گم نیست تقریبا شما ایلان پریزو قیچی که خیلی نمیکنی ما 100% هم باشه بیم چی بگذارم مسیح روشن دوستم همه رحمت دوستم رحمت اکای سندوتجر معلومات دو فهمیده حالی هم نفهمیده چیپته هست یک نرخ یک دونه چیپته 10,000 تلفن گب بار اولا باز وقتی ما سرمساق و میرزالی
Şöyle ki ama Wi-Fi ile internet kırgan man. İnternetin pulu yok. زنده باشین برات جان، زنده باشین. Muzalican kalmazsa Muzalican'ım yaxşısan tiysən. Şu Muzalican bunu dardı bu fakat telekelin gambo deydi. Şu efir paydı kadar tele kılasın. Şuna yapayım ki şunu oynasam diye kota maçı uyutmayın da. Hoy sar bekine bağlarsın. Hoy şey. Ve aleyküm selam. Böyle Rahman yazsın, kimse sağ uğraşıyor. Kam kolgana, burada orada boşlandı. Ha? Şuna. İkram için hadi şimdi yaxşı da canım. Mayli خوب داره. Балашо Куканов Худойберди ака Сози Даврон Шаҳрабоз салом алейк. Санҷон Қурбонов ака бозӣ кай мешавам ҳамин рӯз худо хоҳад насиб бошам. Нешта холиме? Саримсоқу Мирзои нешта холиме? Olmaz, olasın. Sen olmaysan nima qiladin so'rab axir? Bilet has. Olaman. Olsan gap yo'q, hozir bo'ladi. 2 o beladi. Bo'ladi. Hozir beladi. 280. Davron Shahboz bo'ladi hozir. Bo'ladi. Sarimsoq Murzali 280 so'm taylagin, senga bitta bilet yozaylik. Sen yok mu ki atvet be? Özünüz atvet be. Ondan bana yozgan yok ki. Ki atvet be. Nega o'rgatma? O'zing ishing qilay. Sarishmekini aka, o sarishmekini. Bekle. O zaman yardım bana bilet olarak verersem sarışmayayım nasıl boşa. Davron Shahboz ham olganmi? O. Shu qancha bir efirga yo'q edi. Davron Shahboz Sarimsoq Mirzali hammasini olaman. Nechta qoldi? 5 ta qolgan, 5 ta. Sarimsoq Mirzali. Bratano mai bozi memoni bozi praston nesta. Bozi همش گراندیوز میگذاره. این همین بازی برای شانس گرای میشوره. شانس. ای 4 نفر یا نفر صاحب پلوان پریز میشوه. Sarimsoq Mirzali hammasini olaman dedi. Olasan do'stim? Olmaydi. Hech narsa olganman aka. Sen o'zing Davron Shahboz gap netuba. Laykor головой задis yo bashata Davron Shahboz.
گپ نه. خیلی رفته. Yürü WhatsApp'tan joy beriş geldi. Dostum. Tamam, siz yok bakın. بله تاس مردمان عزیز حوض نصیب باشه وزیر سرش میکنیم. تو پیش کاملا ما کم سر کنم اونجا. تو پیشم کاملا رو جواب دادم. بله تاس بود. Led has حوض را بچت میکنم بردار. پیچت سر کرد حوض کپسول آن سر میکنه نمیشه کداگه خرکش موندگیه. مرحبا برای جلو بله تاس. حرکت بکنیم همون روز وزیرم نگذاریم نصیب باشه. شو جایزه 100,000 روبلی. برای جلو نایستی خرج میشه خرج نمیشه برای جلو نه چی میشه خرج نمیشه ضرر امر بوکی نرسید خرج کنه. Davron Şahboz Bangarasi ti Sarımsak و Mirzali kızıyor şimdi. Salam aleyküm sarış kun akay Tudi Murad Bapiş. Qurbonali Dustov. Alo. Kam telefonu? Mayl rahman olsaydı telefon. کفش سر کنیم بردارای عزیز مرحمت خوشمندو یا دونای میگیره نصیب باشه وزیر سرش میکنه بلد هست Şubu büyüğün kıyarı. Büyüğünü kıyarı. Oo, Davron Şahboz şubu büyüğün kıyarı. Oo. Çekmeyen, otursun güzel. Ama. Bangarasi Après, c'est qu'on va se marcher là. Ya, exactement. Bangarasi. Ama toyun nazir بگیرم انشالله سوم دبی میشویم 10 تا بگیرگم 10 تا نمونده
کلا دو ماشین خواب شعباز دوران شعباز دو ماشین خواب مالی کی در زنگ زنم در نرسیدی؟ تولی دادی آواز زنگ میزنم شما اکای خودی چند بیلت مون؟ بیلت پشت تمام شد از کپسول سر میکنه بازی را سر میکنه بیلت تمام شد پشتی تاجیک لیون این آواز من یارو بریده استم sen salomeye de götürmeyin kim yok yine. این سلام میده گوته ها Sizi salomeye götürün. تمام این سلام میده بچه ها جلوکن زیده باشه. جلوکن لایکت ور. لایکت باز. جلوکن بچه های جلوکن. برنامه سیتی زنده باشی برداران عزیز نصیب باشه کپسول رو بکنه موزیلا میگذارم نصیب باشه یه برادران حاضر گیفتگی بلیتورا کپسول رو میکنه گاز بجیر همین روز بازی برادران عزیز من همه خیداری میکنه سلام علیکم سلام میدیا جهانگیر قربانزاده اونا اول یازدان این یازدان هم میخواد یاد نیست بچه های جورکل بچه های لایکوتون برادران عزیز نرخ بله 10,000 یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 50,000 10 تا 4,000 10 تا 30,000 10 تا 2,500 6,500 سومونه نرخ بله 10,000 روبله یا برادران عزیز بلیت‌های شما را چاپ کردستم چاپ کردستم تیاری برای بازی بلیت آخرش بود حرکت برادران عزیز حاضر بازی در اشتراک بکنید حاضر بود کردید حاضر در افی کارتت هم میگذرانید بلیت هست خوشمندان مرحمت خواب نکرد که بازی بشود نرخ بلیت 10,000 بازی میشود خواب نکرد بلیت هست این سالو تیجی نکنیده بخون این یازدلن بخون هم نسل کنم از بوده چخصه بخون خریدین قربانو این آزی کپسولا که من باید 3-4 دونه دیگه بیلت موندگیه خریدین قربانو خوزی نصیب باشه سرش میکنیم ایشالا رحمان چند پول بلیت گیفتگی نخواد میادش نزنن در غرسیتی میگم بلیت ها را آخرش هم میگن چی کرده میگن چی کرده میگن؟ گرفته میگن کمتر پول ندارم میگن نزنن میگن بی پول میشه میگن در غرسیتی ده گب نیسته برادران عزیز من به 100 دونه بلیت 50 تا پریز شرط برای بود وابشه چیه امکانیت بسیار است هیچی نشود 10,000 5,000 هم بزنی رفت میشود بلیت هست برادران عزیز یک مدت بلیت ها رو میگیریم این همه پنگوی افیل کپسولا کردیم بچه ها شماده همه کسا شماده بسم الله الرحمن الرحیم شیر بچه ها سرش میدیم شیر بچه ها سرش میکنیم سرش میکنیم خیش تاوری خدای بیدیو لایک هم زده زده استیم پون خود گلاوای زده استیم گلاوای زده استم خیش تاوری کنه همش خیش تاوری کنه همش اینجا بگونه نیست لایک هم زد رجال حاضر افیر در نصیب باشه بازی سر بکنه حاضر نصیب باشه
Adem laikai, laika buzam laikai. بلیت هست. اینا کپسولا کدس مرحمت برداران عزیز یک دونای بلیت ها رو میگیریم حاز استوکش میکنیم. نرخ یک دونه بلیت 2000 روبلی. 100,000 در پرما یکی در کتتو میگذاریم. بزرگوی دوستو سلام. بزرگوی دوستو 30,000 آمد. الله و علیکم سلام بزرگوی دوستو. چی میگم بزرگوی دوستو؟ نمیدونم تو دیگه ده سلام روی کن. بلیت هست بزرگوی دوستو مرحمت. گپ میگم. یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 50,000 10 تا 30,000 10 تا 2,500 6,500 سومونه. نصرت الله چند دونه بلیت مونده؟ 4 تا 5 تا مونده؟ هم تا مونده که؟ هیچ نه با مرحمه یک دونه میگیریم و استوپش میکنیم برادر. بلیت هست خیر درالی بلیت هست این همین نمیرو دا واتساپ همه مینو رو مارو کو حیدرالی پیشون نه حساب خوردم اینا حیدرالی چرا پرتو 6604 همرا سخنی که حاج روی گاز بلیت میره وکر بلیت هست نرخ بلیت 200 روبلی 10,000 روبلی اکا جانو جاش بلیتوت میروه شمال بوری حیدرال میگه همه شب میگه بازی را سرد نمیگه اکا حیدرال گذا میجه شو جایزه 100,000 روبلی مرحمت برای جانو بلیت خریداری میکنه بازی را سرش میکنه آخرش مون سلام میگه گسم اینجا اجازه پادری سکنم اجازه اجازه پادری سکنم پادلیسک برادر این باهمی که بلا مستقبل که این بلاخه وارشتم بلا جان دستگیری کلاوز دستگیری همه خشتبای خدای بیادی بگیری بلد آخرش ما شای جایزه 100,000 روبلی برادر دیم شای جایزه 50,000 سیم شای جایزه 20,000 یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 10 تا 50,000 10 تا 4,000 10 تا 30,000 10 تا 2,500 6 دونه 500 سومونه اکای تراخای اگه را بلیت بگیم بازی را زد کن ممکن 100,000 میزنی اکای تراخو اکای ایدار که جوشید اکای ایدار Только вперед, росли, только вперед, назад нельзя.
مهراب سفر و اینان بچه های عثماندارا لای گپ نیست عثماندارا برای لای گپ نیست او kim radar mehron ana kimi boşluğa bakıyor dışarı tutar. عثماندارا birinci mi üçüncü? Arka o dina bega telefon bega ya kazak zat bega خیال شجاعی زد بگه یک کاری که اکای o dina خیلی شجاعی زد آدمی و رنگش با odamay mümkün mezan yakacak gaveti bega ya kazak zat خست bega شجاعی زد bega و همه مردم رو الله شد خیلی جا بابا زنده باشی Hayır, oğlum ata şunu kızıyor ne şey? Aydan ara, Halil'den kurban. Aka faydun laikamıza. Ku bilet kharo josh handra bilam semu sarışkini ku çanda girtagi. Gabne Halil'den kurban. Selamat boş. Aka faydun bile dora. Gabne baroy like. Gabne Halil'den kurban. Aka fayzali agar donamigi ro sarış bekle. Yagon donamigi sarış bekle bozdaşi boşan. Okuyuş mu? بیام بلیتورا نبریم برداران عزیز یک دونای بلیتورا بگیریم سرش بکنیم وزنشی باشن Sarşan krem meşalayım. آخرش ما سلام مدیا کانال تودی بوی ayda ta kanal efir hafta ister چند تا زردش مو O bir şey yok. شورا شاستی Yakın mazayla çıkamam da. Geçiyorlar. Şöyle biraz onu şöyle çiftçi ayta. Ama çiftçi var mı? آخرش ما اکای فیصلی اگه دونایی دیگه بگید سرش کنیم زنده باشیم براتون Hani ملت هست verdi gaza bıcık gab ne barutalı yakşıyor. Selamat boşu. Salam medya. اما کسا شامدیم برای جلو آخرش ما همه روز بازی را میگذارم بیا اگه دونایی بگیره ستاپش کنیم برداران عزیز دستان دونا بلیت قدی این روز پگا نکنیم دستگیری نرمال نشید رحمت برای دستگیری تو آخرش ما успетки бардаҷон успетки шоҷоиза 100,000 аст 100,000 акаҷон 100,000 даифи дар карта то мегзаронем ина бардаҷон 100,000 400 medya kıcoşuydu 400 medya. 100,000 даифи мегзаронем дим шоҷоиза 50,000 ба 20,000
با 10,000 همخیلی پریزا با 10 تایگه 5,000 10 تایگه 4,000 10 تایگه 3,000 10 تایگه 2,500 6 دونه 500 سومونه شما حساب کنید که 800 بلد این پریز هست نمکرگه این بلد 200 روبله میشید 10 تا 20 تا 30 تا بلد میشید من بازی را میگذارم همه تو میدونیم بازی من رقم 20 همه شما بازی کرده اومده استید یک بازی نخ بلد 10,000 من 10 دونه بلد مینوس کنم 20,000 من فایده 20,000 هم نیست در روز شما بردار دستگیری کنیم همه کسات بازی را همون بگذارم گاب نیست سلامت باشه کس سلام گفتم برادر دوست با بیزلال باش برادر ما شما را فکر میکنیم شما ما را فکر کنیم که تو می نمیگیره همون چیز اگر ستوب نشوه انشاءالله میشوه یه هفته شید بازی را گذراندن آدم را بازیش 2 ماه 3 ماه 4 ماه میگذره ما میشوه بردار همین روز میگذرونیم حرکت کنیم خوشمندان مرحمت چیپتا هست بلد هست شوجایزه 100,000 روبله برداران عزیز حاضی کسی بگیره حاضی رویش میکنم یا ایسان خوش آمده همه کسا خوش آمده صدقه پای قدم های عزیز شما کوی شهر بچه ها کسی بلد میگیره مرحمت بلد هست نرخ یک دونه بلد 2,000 یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 دونه 5,000 10 دونه 4,000 10 دونه 3,000 10 دونه 2,500 6 دونه 500 سومونه برای شانس بود گله امکانات بسیاره گازم عشقیم برای جلو گازم عشقیم چی میگم؟ فرقیم قربان اکای سلام یکم سیلیت کلانتر مونه اکا 2,000 سیلیت ها روشن نداره نرخ بلد 2,000 اکا جان ما تا خشمشون دیدی سایکو فرقیم قربانو اکای اندشیروان حیدر بلد هست چهارصد متر گزیده باشی چی میگی 400 میدیم 400 متر در کنار زده اون تو روشن بود چون روشن نیستن یا چی میگم چی خیلی الو و علیکم سلام
Böyle ama yasatıysa. Böyle açık gözün yasatıysa tamam. Öt karav, az bir kitap kolaşımı sotarı öt karavlasınız. Kurban buzi Ha olsun tabii ki olsun hareket. şu joyza 10 ta mashini Opel. 10 ta motosikli oli kurkurang megan ku ham khili nav 10 velika şu joyza. Onda yosh hazar somona, 500 somona, 300 somona, ha? No. Ki? Bo biç motor bu mesela bir şey Kurban tabii. benim Osman şeyler Bey. isteka şu joyzalar. برای چی 21 هم خیلی شویجوزا موندم این با چیزی پاپیسچیکو با خویشی پاپیسچیکو هم خیلی چیزا رو مونده گفتم مونده Akan şerbo bilet has. چهارصد یا گپ نیست Bozuی oyanda bu این بازی‌ها گراندیوز میشه نصیب باشه. общий билет 4500 там мешава количество билет он и Güzel söylüyorsun. Фаридон Курбонов и 1000 рубли нархи чита 1000 рубли خوشمندو مرحمت بلیت هست. آخریش مونده. حاج بازی اکای یعنی شیرون هایده. بیام یا ستایی بگی تمام میشه نصیب باشه. یعنی شیرون هایده پس پیشکتر. گاز آبجه براجون بلیت هست گام ندارم برای دستگیری تو همتون دستگیری زور کرده концерт işte şey neyse karatayla kara Ellerden krizden çıkıyor. öyle mi? var var şimdi bu Ne ne okuluna tele mi? Yok ama numaram yok. Ha? Numaram yok ama şu gençler çok şuna gençler. Hangisi güzel? Çıkız açtı. Ellerden. Açıyor. مرحبا براجونو مرحبا چیتا هست یک دونای بگیرم حوز میگذارن نصیب باشه با یاردام اکر خداوردی کوش پرتوفته مانده یک تا 100,000 یک تا 50,000 یک تا 20,000 یک تا 10,000 10 تا 5,000 10 تا 4,000 10 تا 30,000 10 تا 2,500 $6,500 سومونه نرخ بلیت 2,000 روپیه وعلیکم السلام. لبای خدا شکران قوم می کار کردن قوم برام بلیتن اون نفهمه. الو لبای Четвърта геща колко ли не това ли не баш. لبای А? Ozoruz bir şey yok. Olmaz boş değil. Sa колко баш. Tamam boş ли не. Boş değil nasıl? İki. Ya uğradı 2-3 kadar. Ne çakışı olmasın bak. Evet. Ne çakışı olmasın bak. Evet. Yok böyle şöyle ne çakışı olmasın şu boş değil ya.
Yo yani öyindən amma olasan axı. Ha yani ki. Bunu Bunu öyle üstünü. Hozir nima qilingan bizdan bir futbol komandasida 11 fikr qilingan qaylangan birozmi olingan bu yerda 100 mingga 50 mingga 20 mingga 50 mingga shunga 5 mingga bir so'm qarab ha 2 ming ha ha şu olingan birtada olingan o'zi uyini pushlayman birtada olingan ayman uyini ertanda kissam bepul yurib ketdi mana 3 kishi olingan o'sha mayli gap yo'q Shmegan. Mexanamiga. Zangavar kalisa brigadodagi bilet bigiri. Brigada mana zangavat kalisa. Brigada. Çanta bigiri. Hardan Muhammadjon Dinay hamma xovra. Часодамида сарти гавне часодамида Фаридин Қурбонов акам мардаг ворид бигим ҳамин рӯз мешава бози ҳаждат киним набошад и хорем Ждат кили мегзарад. шумо ҳам бефаҳмед мора фаридинҷо мо шуморо мефаҳмам бизат рост мегим неки ҳамин рӯз Зокир Рашид салом алейкум. он бозиро ки сартем гуфтесем да ҳамин рӯз бозиро бизгаронем гуфтесем ҳамонам ҳаракат дорем Салом алейкум бародаро. Ама каса хуш омадед. Билет охири шумо бародарон аз ин яктади тай мегирем сарш мекунем. Ина тапа тайёра. Ина иша тапа тайёра. Фақат дасткири бародаро. پنجتا چهارتا پنجتا موندگیه چهارتا میده چهارتا پنجتا موندگیه بازی هم میگذاریم نصیب باش حرکت کنیم بردارون از این یک و دو بگیره ستوپش بکنیم بازی بلد با طرز اونلاین میروند جوش تا میروند شو جایزه 100,000 روبلی چهارصد میده این فریدون قربان 4-5 تا موندگی باشه ما بگیریم سرش میکنیم بگی سرش میکنیم بیا پالتو فریدون میشم نصیب باشه
فریدون کجا شدی فریدون؟ قبل 400 دیگه چی میگه چون شده نیده؟ همه وقت پدیش کرده فریدون قربان من میپرتم اکا سوی 5 بگیتا حوزی سرش نکردی اکا عبرت نسوما میپرتوی او میپرد اکا مرده گوری او میپرتوی مرده گوری حوزی یعنی فریدون قربان 5 آنا میگیشته الو الو و گپ نخونه الو گپ جانو ای تو گو بلد خانچه خورتو اولا مانده اولا دو برو بکنم خشم نیش داولسن شما خلقان بچه رو اول بجه تمام بلو این کنار دارست نیست حوز من برتا 5 دولت برتا 3 دولت 8 bilet ön tamamen boş yerdasınız. gap ne 400 diye حوز اینا سرش میکنیم خدا خواهد Öz boş yerdasınız ha. Anladın? Orası Şumara. Oka. Ve aleyküm selam. Fahmidim. 400 diye حوز Selamun aleyküm. همون بودم مجده دارد چه خواه میکنه مجده سر میکنه خدا خواهد Beşava parto. Beşava. اول سفر رو اجدا کردیم یک چیده بچه عثمان دره شمده اوز تمام میشه نصیب باشه سرس میکنیم مرحمت مردان عزیز او قبله هم نمونده فردون قربانو جده داریم سرش میکنیم گفتیستم کو 5 نفر فردی قربان میپرتون پرتو سرش کنیم فردی بوی اما خدا خواهد تیور ندیدیستیم 400 دیه خواب نکن خوب نکنه این روز استراحت بزرگ کو کی بلد بگیره حاضر بلد توش میره مرحمت چی نیست نه زیرتی هم برکر بس بیارم بلد هست شوی جایزه 100,000 روبلی
چون میده برای چی کیک کنم؟ این کای کیکا چیه؟ چی میگم؟ برای زیبش نی o چی میگم؟ توجی سام من ترا زردی بیارم آه ده دیدیم خودی کیکا و میگی 400 میده دارم کیکای مشکله این اکن اوزی میره و گاب نیت و دارش جدات کردیم ایا اونم уже اومد وقتی ما SMS اومدن گوشا پول میان آه یا بسم الله الرحمن الرحیم چیفته هست 400 میده فقط میخندیدن 400 میدیه میزالی جاش میزالی میرزالی نمیدونم کجا باشید خوب کاره اون زفر کلو نمیتونی کن نصرت الله اکرتان 10,000 رو بگیر پس تو وزیر سر کار داریم گپ نمی‌نصرت الله چون سرک ولی چیکار خوب چکیدستم 400 میدیه سرش میکنیم پیش اخلاق باشه بیه کنیم یا اومدم پاشا اومد کی؟ روزیه بودن میپرتوردن نه اومده 5 دقیقه اومده چه کار خوجی خیلی سر خدمت خوجی خیلی سر تو کی 5 نفر باید بیاد ایدون قربونو فرده قربان پرتا سر کده فرده او ها؟ فردین قربون حوزی نه اومده سیاز میپرتارم حوزیر سلطان بابایی رو ترام اجداد داریم سلطان بابایی رو سلطان بابایارو اکا حیدر که حیدر تورگبای تماشا داره کو تورگبای اومده کو باید تو باید تماشا اینجا یا ها؟ کو تورگبای باید نویسته استماع چهارصد میدی هم کلمه شما چی 400 میدیه
Zokir Gashova. Gashov. Kayda bozi akay Zulfiqor guftishtayam. Zulfiqor hozir bozi hozir. چرا زلفقار رو نمیخونیم بار؟ سیلور؟ Kimi Sidor? آه. الان شوي باید نمونی کن؟ Ama yapalım şöyle. Hey, yavaş uzatın mı? Şu yavaş. Bak. O. Social media, خوابی کجا شدیم؟ فریدون قربانو گفت نه برای لایک برای لایک گفت نیست گفت نیست در social media میگی لایک برای لایک گفت نیست سرش میکنیم بزرگ Çoy moldagi man xotin nabudam. Çoy moldagi. Faridi Qurbon 5 nafara kujo shidi? جدا داریم بود Jda dore. سر کنیم بزرگ بود 5 nafara jda dore.
داخلش رو مرحمه براجون مرحمه شانس برای برد به هر بسیار برادر تو بلیت میگی بلیت اینه برابر بازی میکنه اینا یا پریز میبروید پروست تک در پول نمیته کجا ممکن یکو پریز میزنی اینا اینجا 100,000 ولی کپسولا نکردیم آخی با کپسولا میکنیم 100,000 میزنی 2,000 خطی 50,000 میزنی که 20,000 این 200 نفر بلیت گیرتیسه پروست تک بلیت نمیگیره کجا اینا این کپسولا رو ما در دست میفهمیم حالی اورا آخیر دمی یک تا پیش کامل داورده بید پیش خفا رو هم خیلی نشان داده با کپسولا میکنیم اکا او همش نصیب باشه آخیر دا کپسولا میکنیم بلیت هست بلیت تمام نشده برداران عزیز $10,000 یک دونه بلیت یک دونه بگیره حال ستاپش میکنیم کلام کردن من سلام میدیدم شما ده برداران عزیز رحمت برای دستگیر تو زود دستگیر کرده نه که اون آخیر نرسیده هست بلیت بعد شما خطاب فهمه که یک بلیت مینوس کنیم 10,000 دو تشکیلیم 4,000 5 تشکیلیم 10,020 میشود 400 میدیم 900 پرت افتم یا که خطاب بیده در افیر هم نوس هم میزنم کفش بینیم خوشمندم مرحمت چیفته هست آخر اینمی جاش تا بلیتو تو میاز نسی باشه براتلی یخشی و گرد نیست برای دستگیری گرد نیست کراسافچ اکر براتلی بلیت دارم نه این بچه ها را با مثال چیکار است مهندس همین نصیبه تو در پیشونی تو در 100,000 نویستگی باشه یک ساعت هم کفا باشه میرود 2 ساعت هم کفا باشه میرود نصیب یه برادر خورده نمیتونه همین خیلی برادر او برادر نصیبش باشه پلوبا میرود تو نخواهی او میوید ما هم نخواهیم تو در میرود رزق خداوند میتن ما سببگار بشیم админ матрис гап не парто сумша чека парто бинависем билета як билет айноми ма бинавис сумша мепартом ҳозир неки сразу гап не парто сразу ина билета ҳозир смс мара тангас гуфта биёй ман сразу компютерда медавам бингас када мерава ҳамин ту сабшай меяд ҳамчана медавам تو می‌تا حساب میکنی تو می‌تا با بلیت آمادگی هست بچه‌های سرگی پسند کجا شدیم بچه‌های سرگی پسند بچه‌های سرگی پسند دستگیر در سیستمه گردی بلند بخون 400 میدیا زرادی چقدر مونده؟ بسیاره چون بار مونده این نگیفتی سر چی؟ چون زرادی کن فرش سته ها؟ چیست زرادی کن چی نگرفتی سر؟ گرفتی سر؟ چی نشده اینه که قفا نگرفتی سر؟ برای چک ها؟ نمیدونم خطایی بیتی بلند بخون خطایی بیتی بلند بخون 400 میده بلندانوی تو چرک شدگیه چون پرسنت این میمره دوام میگیره میگوی 5 شید شدگیه و دوام میگیره 5 شید
عبدالجبار چی میگفته باشه؟ چی میگم جبار؟ خبر داریم عبدالجبار. عبدالجبار سنگه گبار ایفر در اینو نبینی؟ آوازت نیامده است عبدالجبار؟ Ака админ ман трошки. Чека фарто мураҷо. İki lange? Kaşon ha. Arabaya bir fırgı oturttum abi. Tupoy. Tersi. Чи? Rapor. Ки омада дахли. Чӣ кунада? Abdülgappar eferen tamoşa dori Abdülgappar. Abdülgappar. Abdülcabbar. Mikrofon xarab daxli. Bacha. Klişkan var ya, fakat fazla. Ye. Tamam ve tinsane. Samak ne açıldı? Bilet olunca şu tamam bunu yeni başlayayım hazır. Gap yok. Rahmat baroy balaskirton gap neyiz. Чи мега? Чи мега? Gap yok. Бардарони азиз, 200 дона билет. Saat çorsada medya sarışkı. 200 дона билета, 50 дона приз. Якта 100,000, якта 50,000, якта 20,000, якта 10,000, 10та 5,000, 10та 4,000, 10та 30,000, 10та 2,000, 6 дона 500 сомона. این همه بریزو همش تا بطه هاره خود میتونی نول ده از همه گه مکر کنی نول ده یاد همه گه نمیده گوش نکنی پیش کاملا میاد کسی را چیز باشه آشوش تمکر جون همه روز بازی را بگذارونی مرحمت بلیت هست 3,000 روبله این هم خیلی بگروه اکر جون شاید قبولش میکنی بلیت هست تمام نشید اکرجون حرکت میکنیم یک دونه بلیت رو میگیریم من بازی 21 از سر بودگیم همه تو ویدیوش رو دیدیم مرحمت رنجون 50,000 100,000 20,000 10,000 اولی نداختم اینا 100,000 اینا 50,000 اینا 20,000 اینا 10,000 اینا فیلم میگذارونیم کسی گولی شید قولی ها را کپسولا نکنیم شیر بچه ها مرحمت بلیت هست Gap nes 400 medya sarış mekanı. Gap nes 400 medya. بازی چی را ترمازیش دیسته میدانه باید من بگو کانالی گلام تودیم را کبرا کشته یا تا پریجه نوما همون کانال من گیرو نکردم و گیرو میکردم اونجا همین 2 ساعت بلیت میره باز 2 تا کانال با 2 تا کانال دیگه هم خوبه همون کانال یه هفته اینا دم دادگی اگر اون را کلچه میکنه بر وقت تمام میشی
بازی رقم 21 از سر دادگه ویدیو شدیده انکجان 10 تا اوپل 10 تا موتورسیکل 10 تا ویلیک دیگراش کنورتوی پولی 200 سومون 500 سومون 700 سومون 1000 سومون هم خیلی پریزوی کنورتوی نرخ بلد 1000 روبل او بازی هم رفته میگیره او یکی خیلی بازی میده هم رفته میگیره این بازی را برای شانس برد شما در امکانیت بسیاره برای که 4 نفر یا نفر سرویس پریز میشود ماشین هم نباشه 100,000 میزن یکم شیر نرو مرحمت بلیت هست جاشی دکه علمی اصلا میتونیم با توی نگاه کنیم ما بلیت نه تو دیبوی شرابه دیگر نگاه کنیم سلام کردش وقتی نیوشه راشون اومد هیچ kanca biri o kanalya. 5 gün böyle bir gün Yo, koydum. o kanalın kanca biri şart ödedi. Bıraktım. Bundan ağrına bir yıl vermez. 2 yıl böyle. Конечно, популярный вроде. Kanalda باید آگاهنامه آمد تو باید اول افیر نکنی ولی ای چی ای سیفتفا سرخ میگذاری جریمه میکنگو نه که 6 ماه ماشینه میکنه که 3 ماه نکنی هم خیلی چی داره خودش اصلا که داره یه خدا باشی که نرمند رفته است ایده زیاد نمیشوه نمی نولیمون یکی تاون نشیده که جدا Yaştan falan. نه یا تو دام دستان بلیت یا سامنا میکشه تاون نشیده بردارو مرحمت خوشمندو یکان دونای بگیره ستوپش کنیم لایکو را بزنیم راجونو هم اتو مرا تماشا داره این همینجا پدپیسه هستن همیستگی تا ده هم پدپیسه هستن یا تا بزنه لوبو برای فیلم چی بشه با خبر بشین اگر پدپیسه هستن نکنید ای کانال ما به خبر بشه این برادر کانال چی بود کفته میگرده پدپیسه هستن این همینجا سیاه پدپیسه هستن همیستگی تا ویدیو ده هم یا تا بزن تمام چی هست؟ نخی یک دو بلیت 2000 روبلی شو جایزه 100,000 روبلی در پرمای فیلم در کارتت میگذارن مکن ده تا اوپن 10 تا موتورسیکل 10 تا ویلیک
حرکت داریم برات جان، حرکت. Çok olur bu. Kimi işte. Kabdes Faridun Kurbunu. Молодец. ما ifade Sarıştırma. Sarıştırma. O yine ben sana Faridun. Aynen. Militer dedi. Her zaman partlayın bu. Gavni her zaman. Fakat duracak bir dur. Her zaman işte. Çorşada medya ama خوب نیستم. چهارصد medya سرش میکنیم بازی را.
هم نیستن چه اصلا میگه سر نوار داشته گفته نیستم چرا تماشا کنم؟ یکی تصمیم زرد نخوام یکی نیستم زرد خواهم زرد indi oldu ya, lastik olmadı. نیستم دو تک Türk kuşlar böyle. بفراش دمی یا نبات پودا وری بفراش دمیش. نبات پودا برای تا بفرام بشه. قربون را چی شد؟ بله چرا؟ بلیت باشم فردین قربون و عکس حالش نمیتی انا قلاق شد شنو پولوار شنو پولوار باشیم بیشتر باشیم نه آقا چرت بشیم نه آقا Yok hem bile akıllı diyor anlamadım ben. Beyruz gülü selamun aleyküm. Beyruz boy çıkalı. Dastgiri de eski Beyruz. Beyruz gülü selamun aleyküm. Beyruz gülü yagon dona biletora bigi bozira sarki raccom. بلد هست فردین قربون و چی بگه برای قربان؟ فرده قربان و این بازی را نگذاریدنش این چسیک در نمیدرویا فهمده است تو دستگیری کرده است رحمت داو بازی چستی گفتنی که بازی تازه میگذره و اونه که همون سودا تمام نشد چقدر بگذرم مکه جان این بازیگرها همشون بلند دیفتگه من ای بیستیم بازی من همشون میدونن چقدر بازی من میگذره این شما گرفته است و هم 10 تا 5 تا گرفته است نه 20,000 تا گرفتم برادرم این ترول باید ها؟ ترول باید sen salon میدونی پسن این ترول باید عارف سلام پنیر بازی میشون السلام علیکم بیروز گو و علیکم السلام یه شعور نمرو بدای کن چی؟ چوی چوچه قدم ببین ای قدم میکنه چوی قام دختریم چوی اینده دستگیری ایروی میلیون رحمت همه تون رحمت فردین دام رحمت بیروزم براتالی دام عریفتم زوکر غشفتم همه دستگیری کردیم گوگه بچه گفت که اکجا 5,000 در کرتم بود او رم پرتوختم یگا تینمونگو برای متروپولی اولو در 500 برای متروپولی پرتوختن نکنه که بازی میگذره یگا چی میزنه گفته بود
بیروز گلو برداران عزیز یکم دونایی میگیرم استاپش میکنم اینا پریزو اینا بلیتو همش نبتا داره ساعت 12 شما هم دیست مکه من ساعت دارم مکه جون اکر و دیدم اکر گره زنه برده میگه کی تلفن همین مولدگی باید یز منو گمانه خیست میگیرم شوی جایزن از زدم میگه کی یک یا برادر زنگ زده میگه باز میگه کی خیلی مادر خوابی خوشی مادر برای کن یکی با خوش الان زنگ بزن میگه گمته سخواه شیرین دو رکه آدیله شمی بود اینا گفته نمیشه با کی زنگ بزنم حکه اینا هیچی گفته نمیشه هم 200 نفره هم 200 نفره همه آچه قبی زنگ بزنم حکه جان نصیبه دا باشم ممکن اخته که گم دادیله کی زیده باشیم برنجانا بلد هست بلد تمام نشده ای قدر کانال گلامی در رسید به قدر کانال گلامی در بچه ها ساعت 12 شید دیر شید شما کردم میرن گفتیم برادر اولی با زمان ازبکی چی میگن که اتاجیکی چی نشد پیروودش خواب شما را نخواب نکنم ده کروچی برداران عزیز خواب کنین اکر جانو بخشیش خواب کنین پگه میگذرانه مگه چا کنیم ساعت 12 شید بلیدم حال هست نه هم پگه نصیب باشه بر وقتر میگذرانیم همه برادارا تماشا کنن ایشالا تا پگه را بلیتو تمام میشوه او 4-5 نشته همه شیرین داره مرحبا اکر جانو اگر یکم برادر بازی من اشتراک کردنی باشه بیا زنگ زنه بیا بازی من اشتراک کنیم برابر پیش خیلی تا میتونم هر تا میدارم بازی من ریال نیه یکم جای پناهی ندارم برادر از این امروزه خواب کنیم خواب خوش بله دیر تمام شید که جان برافته تمام شید سرس میکنیم اون 4-5 مندونه موندگیش یرونده و من هر فقط همین خیلی میکنم ساعتهای 10 ندارد تمام میشه زیخ نش همش میگذره ای یکم خیلی زیخ نیستم پرست من پاپیچکو خرسان کردن حرکت کردن برادر همه تا خواب خوش برادران عزیز پگه نصیب باشه یا ویدیو هک میکنیم سال بر وقترک بازی را سرش میکنیم نصیب باشه شما بفهمیم که بازی ها یا وقتا تیز تمام میشه یا وقتا کمتر دیرترک با همین خاطر بله تمام نشید دیر شید باشه بله پشت خدا شید تمام شید خواب خوش هم اتمنده از خواب کنه نصیب باشه پگه روزانه نصیب باشه این فیلم میکنه بازی 100 روبله بشید 10-20 میلیارد من نگاه نمیکنم میگذراندم خطاب فهمه که 20 بلیت مونده باشه 10,000 40,000 میشود من بازی در 40,000 پریمل نیست
تو بچه ها کنه یعنی گام زد چی میگو؟ گام زد دیشی بگو بچه ها بشون فقط کار دیم آخه خوب میکنم بگو خوب بگو نه همینجا نویسیستم آخه چی میگه روش چی که میگه شما بشنه میگه نه شما خوب کنم فقط کار دیم بچه ها برای همه میکنم بگو تمام چی میگه بچه ها؟ فرادین جان قربانو گرم سلامت باشید در جان این بازی خیلی میفهمیم اگر فردا خیلی بچه ما ترم تلفن قطعی همی SMS ها دیده استم خیلی بچه هم بفهمیدگی گم ندارم ها خوب داشته باشی نه خوب یک اکا جانو باز همین گپ فرودی نه گرفته همین افرا ما گفتستم که بچه ها پای کار داره گفته همین افرا بکش گفتستم پرا که همینجا نویستم اولم اگر شما تماشا کنم نه شما میگه گوشی خوب کنیم پای کار داریم گفتستم خوب کنیم برای جانو خوب خوش آمده برادران عزیز 5 ساعت ای کانال افیر کردم 6 ساعت ای کانال تو پاگر عزیزه باشی